تمیز، شسته رفته، نو، کارهای بسیار بزرگی انجام شد. فکر میکنم اینجا دارم با مرکز صحبت میکنم. سلام، من نادر صدیقی و همکاران گروه رپورتاج سازمان رادیو تلویزیون ملی ایران را بپذیرید. اکنون ما از خود ذوب‌آهن داریم و این یکی از سرمهندسین آمده پیش من، آقای شیبانی. من دانشگاه که بودم عضو حزب توده بودم. هم دوره‌های من فکر میکنن من هنوز همون آدمم. ذوب‌آهن مظهر طلاق و رزمندگی محمد شاه پهلوی. آمدن پیش من محل انشعاب 3 رشته آب به کوره بلند رو منفجر کنن. گروه مسلح خیلی قوی هم ازشون حمایت میکنه. من دیگه اون آدم نیستم. 8 سال اینجا دارم زحمت میکشم. حیفم میاد این دستگاه از این بره. اون در ظرف 3 دقیقه دیدم ما که گارد، ما که اسلحه نداریم، چاره ندارم به جز اینکه به رئیس ساواک تلفن کنم. تلفن کردم چنین موردی داریم، گفت بفرمایید مستقیم میاد اینجا. همه ما انتظارش رو میکشیم. ذوب‌آهن آریامه در صفحات طلایی تاریخ ایران جاودان خواهد ماند. خانم ها آقایان، درود بر شما. من فرشاد متقی امشب با مهمترین و آخرین اتفاقات روز در میز خبر همراه شما خواهم بود. در ادامه برگزاری جلسات شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، ایالات متحده به همراه فرانسه، آلمان و بریتانیا قطعنامه‌ای رو علیه جمهوری اسلامی به این شورا ارائه دادند که در اون از عدم پایبندی جمهوری اسلامی به تعهدات هسته‌ای انتقاد شده. همچنین دونالد ترامپ در گفتگویی با پادکاست جدید پادفورس وان گفته امیدش برای دستیابی به توافق هسته‌ای جدید با جمهوری اسلامی کمتر شده. امشب همراه با میهمان برنامه به بررسی جزئیات این خبر می‌پردازیم. درود بر شما. این طرف استودیو هم من و امیرعلی مهمونتون هستیم و قراره درباره خشونت خیابانی که برای یکی از بازیگرای ایرانی اتفاق افتاده بهتون بگیم. سانسور کره شمالی رو قراره بهتون نشون بدیم یعنی چی، و هفته فرهنگ روسی هم در تهران شروع شده، در ایران کلا در چند شهر ایران. یه مهمون عزیزم داریم که توی بخش آخر اینجا توی استودیو مهمون میشه. دیجی محبوب بین‌المللی ولی ایرانی نامیتو. خانم ها آقایان، در حالی که اجماع جهانی علیه جمهوری اسلامی در حال شکل گرفتنه، در تهران در بر همان پاشنه‌ای میچرخد که همیشه جهان میگوید حوصله بازی با اورانیوم خامنه‌ای را ندارد. خامنه‌ای اما میگوید الا و بلا اورانیوم باید با غلظت بالا در ایران باشد. در همین حال، در حالی که دنیا مشغول بحث کردن در مورد این لج و لجبازی است، در داخل کشور همین امروز یک مبارزه سیاسی اعدام شد. در طول هفته گذشته زنکشی داشتیم، بی آبی، بی برقی کم بود، حالا بی خانمانی هم اضافه شد. همه اینها رو قرار هست با تینا قاضی مراد در غیاب همکارم امید با شما به بحث بگذاریم. با ما تماس بگیرید، با هم گفتگو کنیم، همدیگر رو بشنویم و راه حل ها رو به اشتراک بذاریم. تا 2 ساعت دیگه. امروز طویله مجلس رفته طویله رهبری تا اون خر اعظم بهشون بگه چی بگن، چی نگن، چی کار بکنن، چی کار نکنن. پیش از مشروع خبرها نگاهی داشته باشیم به سرخط مهمترین اتفاقات امروز چهارشنبه 21 خرداد ماه 1404. دونالد ترامپ در گفتگویی با پادکاست جدید پادفورس وان گفته امیدش برای دستیابی به توافق هسته‌ای جدید با جمهوری اسلامی کمتر شده. ترامپ با اشاره به تعلل تهران در مذاکرات گفت فکر نمی‌کنم همون سطح از اشتیاق برای توافق رو در اونها ببینم. شاید اشتباه کنن ولی خواهیم دید. ترجیح میدم بدون جنگ و خونریزی مسئله حل بشه، اما اگه نخوان توافق کنن مرتکب اشتباه خواهند شد.
عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم در مطلبی که در شبکه اکس منتشر کرده نوشته موضع دولت ترامپ مبنی بر اینکه جمهوری اسلامی نمیبایست سلاح اتمی داشته باشه با دکترین نظام هماهنگه و میتونه مبنای توافق باشه. عراقچی در حاشیه مجمع جهانی اسلو با وزرای خارجه مصر و عمان میانجیگر رایزنی‌های جمهوری اسلامی با ایالات متحده رایزنی داشته. در عین حال محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی تهدید کرده که اگه سایت هسته‌ای ما را نشانه بگیرند ما هم همه سایت‌های هسته‌ای و نظامی اسرائیل رو نشانه میگیریم و خروج از NPT در مقابل اجرای مکانیزم ماشه هم تصمیمیه که پاسخ اون در زمان خودش داده خواهد شد. رسانه‌های جمهوری اسلامی اعلام کردند که مجاهد عباس کورکور در زندان اعدام شده. اجرای حکم اعدام او همزمان با زادروز کیان پیرفلک با وجود تاکید مکرر خانواده پیرفلک به اینکه مجاهد قاتل این کودک در اعتراضات 1401 ایزه نیست، توجه ها رو به خودش جلب کرده. به خانواده کورکوری که به تازگی نگار خواهر مجاهد رو هم از دست داده اعلام شد که پیکر او تحویل داده نخواهد شد و اجازه برگزاری هیچ گونه مراسمی رو ندارند. شاهزاده رضا پهلوی در واکنش به اعدام مجاهد کورکور در اکس نوشت قاتل کیان پیرفلک، مجاهد کورکور و دیگر فرزندان بیگناه ایران یک نفر است، علی خامنه ای. تا زمانی که پیروز نشویم او و رژیم ضحاکش به این کشتار روزانه ادامه خواهند داد. یکی شویم پیروز میشویم. علی خامنه ای در دیدار با نمایندگان مجلس بدون اشاره به ضعف دولت و مجلس در هماهنگی‌های مالی خواستار کاهش دستکاری نمایندگان در لوایح اقتصادی شد. خامنه ای همچنین گفته یکی از مصادیق همکاری مجلس با دولت کاهش احضار مسئولان دولتی و کم کردن سوال از اونهاست. انفجار کشتی حامل متانول در اسکله پتروشیمی بندر دیر بوشهر بر پایه اعلام رسمی جان 4 شهروند رو گرفته و 10 نفر رو مصدوم کرده. این حادثه هنگام انجام عملیات جوشکاری روی تأسیسات کشتی حامل متانول رخ داد. امروز همچنین آتش سوزی انبار ضایعات اطراف بندر رجایی منجر به ایجاد دود غلیظ در منطقه شد. بازپرس شعبه 10 دادسرای جنایی اعلام کرده پزشکی قانونی سلامت روان متهم به قتل الهه حسین نژاد رو تایید کرده. متهم که 10 روز پس از قتل الهه حسین نژاد بازداشت شد به انجام بزه اعتراف کرده. اطلاع رسانی ضد و نقیض از انگیزه قتل توجه‌های بسیاری رو به خودش جلب کرده. اما در ادامه برگزاری جلسات شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، ایالات متحده به همراه فرانسه، آلمان و بریتانیا قطعنامه‌ای رو علیه جمهوری اسلامی به این شورا ارائه دادند که در اون از عدم پایبندی جمهوری اسلامی به تعهدات هسته‌ای انتقاد شده. هدف از این اقدام افزایش فشار بر تهران به دلیل عدم همکاری با آژانس و نقض تعهداتش در چارچوب معاهده منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای یا NPT عنوان شده. در پیشنویس این قطعنامه که قراره در زودترین زمان ممکن در نشست این هفته شورای حکام به رأی گذاشته بشه، از جمهوری اسلامی خواسته شده تا به سرعت تخلفاتش رو اصلاح کنه. همچنین در این متن تأکید شده که جمهوری اسلامی با وجود درخواست‌های مکرر آژانس و فرصت‌های ارائه شده همکاری لازم رو نداشته و این مسئله مایه تأسف جدیه. نماینده آمریکا در نشست شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم در این رابطه گفته ادامه غنیسازی اورانیوم تا سطح 60% به وسیله جمهوری اسلامی هیچ کاربرد غیر نظامی قابل قبولی نداره و نگرانی‌های جدی درباره گسترش سلاح‌های هسته‌ای ایجاد می‌کنه. هاوارد سالومون کاردار آمریکا در این نشست گفته ایران تنها کشور دنیاست که بدون داشتن سلاح هسته‌ای اورانیوم رو تا 60% غنی‌سازی میکنه. او از جمهوری اسلامی خواسته شفافیت رو افزایش بده، از تشدید فعالیت‌های هسته‌ای خودداری کنه و به اجرای کامل تعهداتش تحت پادمان‌های آژانس برگرده. کاردار آمریکا همچنین تأکید کرد هدف واشنگتن همچنان جلوگیری از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای. همزمان با این تحولات دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در گفتگویی با پادکست جدید پادفورس وان
به میراندا دیواین روزنامه‌نگار نیویورک پست گفته امیدش برای دستیابی به توافق هسته‌ای با جمهوری اسلامی کمتر شده. اما تأکید کرد که چه توافق بشه و چه نشه اونها به سلاح هسته‌ای نخواهند رسید. Do you think you're going to be able to stop Iran from enriching its? I don't know. I did think so, and I'm getting more and more less confident about it. They seem to be delaying, and I think that's a shame. But I'm less confident now than I would have been a couple of months ago. Something happened to them, but I am much less confident of a deal being made. I would have said a deal would be made. Something happened to them, like No, I don't know. Maybe I'm wrong. Maybe I like really, China you know, talked I them have out of it? instincts about things. You think China talked them out of it? No, I don't think China has anything to do with it. I just think maybe they don't want to make a deal. What can I say? And maybe they do. So what does that There's mean? nothing final. What happens then? Well, if they don't make a deal, they're not going to have a nuclear weapon. Right. If they do make a deal, they're not going to have a nuclear weapon too, you know, but they're not going to have a nuclear weapon. So it's not going to matter from that standpoint, but it would be nicer to do it without warfare, without people dying. Yeah. It's so much nicer to do it. But I don't think I see the same level of enthusiasm for them to make a deal. I think I think they would make a mistake, but we'll see. I guess time will tell. اما به خبری که لحظاتی قبل به دستمون رسیده توجه کنید. پیت هکس وزیر دفاع آمریکا اعلام کرد که شواهد زیادی وجود داره که نشون میده مقامات جمهوری اسلامی در مسیر دستیابی به چیزی شبیه به یک سلاح هسته‌ای حرکت میکنن. وزیر دفاع آمریکا این اظهارات رو در یک گفت و شنود با سناتور لینزی گراهام گفته. آقای گراهام از پیت هکس پرسید که آیا به نظر دولت آمریکا رژیم تهران مشغول ساختن بمب هسته‌ای هست و پرسید آیا تفاوت زیادی بین داشتن سلاح هسته‌ای به وسیله القاعده و در دست داشتن اون توسط آیت الله ها در ایران وجود داره. به نظر من خیر، فقط دلیل مذهبیشون برای انجام این کار متفاوته. وزیر دفاع آمریکا در پاسخ گفته که فکر میکنه ایرانی ها در شعارهایی که درباره نابودی تمام یهودیان سر میدن جدی هستند. همزمان با بالا گرفتن تنش میان جمهوری اسلامی و جهان و گمان زنی ها درباره احتمال حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی در صورت شکست مذاکرات، وزیر دفاع حکومت امروز کشورهایی که میزبان پایگاه‌های نظامی آمریکا هستند رو تهدید به حمله متقابل کرد. برخی از مقامات طرف مقابل تهدیدات رو دارن انجام میدن از اینکه اگر این توافقات به نتیجه نرسه کار به درگیری میکشه، خون و خونریزی انجام میشه. من اینو میخوام از طرف ملت ایران و از طرف نیروهای مسلح عرض کنم انشالله که کار به اونجا نکشه، گفتگو به نتیجه برسه، ولی اگر نرسه به ما درگیری تحمیل بشه قطعاً تلفات طرف مقابل بیشتر از ما خواهد بود و در اون صورت آمریکا باید منطقه رو ترک کنه، چون تمام پایگاهاش در دسترس ماست. ما دسترسی بهش داریم و بدون ملاحظه همه اونها را در کشورهای میزبان مورد هدف قرار خواهیم داد. موفقیت‌های خیلی خوبی هم در امور دفاعی داشتیم. دست نیروهای عملیاتی پره. آخرین موفقیت ما یک هفته پیش آزمایش یک موشک با موفقیت بسیار خوب با سر جنگی 2 تن بود. اینو خدمتتون گفتم. آقای وزیر فکر می‌کنید در مذاکرات بخوام بحث‌های نظامی کشور رو هم بیارن توی کاری که بخوان محدودیت‌ها رو برای کشور ما بیشتر بکنن؟ به هیچ عنوان نه ما میپذیریم نه کسی مجازه در این راستا مذاکره کنه. روزنامه‌های حکومت هم امروز با تکرار روایت وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی مبنی بر سرقت اسناد محرمانه هسته‌ای اسرائیل این کشور رو تهدید به حمله متقابل کردند. روزنامه حکومتی جوان ارگان خبری سپاه پاسداران در صفحه اولش مراکز هسته‌ای پنهان اسرائیل رو در تیررس موشک‌های حکومت دونست و مدعی شد که حیرت انگیزترین دستاورد اطلاعاتی از اسرائیل حالا این امکان رو به جمهوری اسلامی میده که مراکز تاکنون پنهان و از این پس عریان هسته‌ای اسرائیل رو هدف قرار بدیم. این روزنامه نوشت در صورت حمله آمریکا یا اسرائیل این مراکز هسته‌ای مورد حمله موشک‌های جمهوری اسلامی قرار خواهد گرفت. در همین حال روزنامه حکومتی کیهان ارگان خبری علی خامنه‌ای در مقاله مفصلی در شماره امروزش به قلم حسین شریعت مداری رافائل گروسی رو عامل موساد خوند و از مقامات حکومت خواست او رو به ایران راه ندن. حسین شریعت مداری
با استناد به ادعای حکومت مبنی بر دستیابی به اسناد سری تأسیسات هسته‌ای اسرائیل از یک طرف و دسترسی شخصی شریعت مداری به این اسناد نوشت، امروزه با دستیابی حیرت انگیز و تحسین‌آمیز سربازان گمنام امام زمان به 10 میلیون سند سری و محرمانه از رژیم صهیونیستی کمترین تردیدی باقی نمونده که گروسی مأمور موساده. ما برای بررسی جزئیات این خبر از بهنام امینی تحلیلگر سیاسی دعوت کردیم تا همراه ما باشند. جناب امینی، با درود و سپاس از وقتی که به ما دادید. دونالد ترامپ تا پیش از این قاطع بود بر سر مواضع آمریکا، اما خوشبین‌تر به نظر می اومد. این تغییر موضع ناشی از چیه به نظرتون؟ درود به شما جناب متقی عزیز، بینندگان شما. خدمت شما عرض کنم که این خوشبینی افراطی آقای ترامپ شوربختانه نه فقط در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی بلکه حتی در مورد جنگ اوکراین هم بود. شاهد بودیم که از موضوع مطرح کردن موضوع این که در 24 ساعت بحران اوکراین رو حل می‌کنم نهایتاً به این نقطه رسید که اجازه بدید که اونها مدتی با هم بجنگن، شاید دست از لجبازی برن. در مورد جمهوری اسلامی هم شوربختانه این خوشبینی هم در خود آقای ترامپ هم در میان برخی از اطرافیان آقای ترامپ از جمله آقای جی دی ونس و آقای استیو ویتکاف دیده میشد. اونها شاید بخشی از این خوشبینیشون ناشی از عدم شناخت واقعیت‌های ایدئولوژیک جمهوری اسلامی بود. بخشی از اونها امیدوار بودن آقای ترامپ به شخص خودش رو یک دیل میکر بزرگ میدونست. اعتماد به نفس افراطی شاید در او هم باعث شد که او تصور بکنه در مقابل جمهوری اسلامی هم میتونه این موفقیت رو به دست بره. البته من خاطرم هست در واقع واقعی گرایی رو در بخش‌های دیگه از دولت آقای ترامپ، مثلا آقای مارکو روبیو حدوداً اگر اشتباه نکنم 2 هفته پیش نسبت به این موضوع اشاره کرد و گفت که جمهوری اسلامی به مسئله غنیسازی به دید بازدارندگی نگاه میکنه. بنابراین این موضوع خوشبینی افراطی آقای ترامپ شوربختانه با عدم برجسته سازی بیشتر پلن بی خودش. البته این به این معنا نیست که ما موافق جنگ باشیم، ولی هر چقدر از سفر خاورمیانه او گذشت پلن بی او کم رنگ‌تر شد، حتی تحریم ها تا برای مدتی تعلیق شد و این فرصتی رو به جمهوری اسلامی داد که در واقع به این استنباط برسه که ترامپ اهل استفاده از پلن بی نیست. به همین ترتیب این آشفتگی در دولت آقای ترامپ بیشتر به این موضوع دامن زد. جناب امینی، قرار فردا شورای امنیت سازمان ملل متحد درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی تشکیل جلسه بده. درست قبل از برگزاری دور 6 مذاکرات جمهوری اسلامی آمریکا، جمهوری اسلامی مدام داره تهدید میکنه به مقابله به مثل. تا چه اندازه غربی‌ها دیگه خریدار این تهدیدهای حکومت هستن به نظر شما؟ غربی‌ها غریبه نیستن با این تهدیدات جمهوری اسلامی. این تهدیدات وجود داشته که به این نقطه رسیدن. 2 گزارش آژانس، یک گزارش در مورد افزایش غنیسازی جمهوری اسلامی و یک گزارش تکان دهنده در مورد تست هایی که در زمینه برنامه هسته‌ای انجام دادن و مجموعه تهدیدات جمهوری اسلامی به نوعی غربی‌ها رو جون به لب کرده. این هماهنگی که امروز در میان غربی‌ها وجود داره نتیجه تمام این تهدیدات هست. اگرچه غربی‌ها رابطه خیلی مناسبی در زمینه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی مذاکرات هسته‌ای با امریکا ندارن، اما بچه مشترک همه این کشورها با امریکا این است که باید مقابل جمهوری اسلامی ایستاد. آن چیزی که جمهوری اسلامی در دست داره منهای این تهدیدات لفظی که داره انجام میده نهایتاً تهدید به خروج از NPT هستش، یا اینکه مثلا دریای سرخ رو از طریق حوثی‌ها ناامن بکنه، یا اینکه گروه‌های ترور رو در اروپا از جمله در لندن که شما تشریف دارید در اونجا چند هفته پیش هم شاهد اخبارش بودیم فعال کنه، و یا همکاری بیشتری بکنه با روس‌ها. بنابراین تمام این تهدیدها برای اروپا شناخته شده هستش و مجموعه این تهدیدهاست که اروپایی‌ها رو به این نقطه رسیده و گریزی هم نیست. آژانس باید کار قانونی خودش رو انجام بده. این 2 گزارش آژانس چیزی نیست که با تهدیدات جمهوری اسلامی بشه در واقع اروپایی‌ها پاپس بکشن. جناب امینی، با توجه به شرایطی که داره اتفاق میفته، به نظر شما آیا جایی برای عقب نشینی یکی از 2 طرف باقی مونده؟ در مورد خود آقای دونالد ترامپ واقعیتش اگر فشارها بر روش نبود، عقیده شخصی من این استش که این کار رو میکرد، یعنی اون برنامه 367 رو به جمهوری اسلامی حق غنیسازی رو میداد، ولی فشارها بر روی آقای ترامپ روز به روز افزایش پیدا کرده. در کنگره در میان جمهوری خواهان، لابی اسرائیل، خود دولت اسرائیل
از این طرف هم سخنرانی علی خامنه‌ای در واقع به نوعی فصل الخطاب مذاکرات هسته‌ای بود. واقعیت اینه که مذاکرات هسته‌ای تو همون دور سوم یا به طور مشخص اگر بخوایم بگیم دور چهارم به بنبست رسیده بود. منتها آقای ترامپ بر اساس همون خوشبینی افراطی که بهش اشاره کردیم این اعتماد به نفس کامل رو نداشت که شکست مذاکرات رو اعلام بکنه. اینجا هیچ نقطه امیدی از این دو طرف دیده نمیشه مگر اینکه یک راه حل بینابینی پیدا بشه. این راه حل بینابینی همون موضوع کنسرسیوم بود که روی اون هم در دور چهارم کار کردن، ولی اون هم دیدیم که نقاط ابهام بسیار زیادی داره و در نهایت جمهوری اسلامی هم حاضر نشد مسئله غنیسازی رو در واقع حق سلب بکنه از خودش. در مورد خروج اورانیوم های غنی شده هم جای بحث بود، همینطور سانتریفیوژ های پیشرفته. بنابراین از در نگاه کلی نه دونالد ترامپ میتونه عقب نشینی کنه در شرایط کنونی، نه جمهوری اسلامی، و برای ادامه این راه حل بینابینی هم فرصت و امید کمی باقی مانده. بسیار شرایط پیچیده شده. آقای بهنام امینی تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم که امشب همراه ما بودید. خبرگزاری قوه قضاییه اعلام کرد که مجاهد عباس کورکور در زندان اعدام شده. مجاهد کورکور در آذر ماه 1401 بعد از یورش نیروهای امنیتی به روستای پرسوراخ از توابع ایزه بازداشت شد. دادگاه انقلاب اهواز در فروردین 1402 او را به اتهام محاربه و افساد فی‌الارض به اعدام محکوم کرد. حکمی که دیوان عالی کشور در دی ماه همون سال تایید کرد. قوه قضاییه جمهوری اسلامی کورکور رو متهم به نقش داشتن در کشته شدن کیان پیرفلک معرفی کرده. اما خانواده کیان بارها اعلام کردند که فرزندشون با تیراندازی نیروهای حکومتی جان باخته و اتهام مطرح شده رو رد کردند. فؤاد چوبین دایی آرتین رحمانی از کشته شدگان اعتراضات ایزه در سال 1401 در اکس خبر داده به خانواده مجاهد کورکور گفتن که پیکر او رو تحویل نخواهند داد و اجازه برگزاری هیچ گونه مراسمی رو هم ندارند. اعدام مجاهد مدت کوتاهی بعد از اون رخ میده که نگار خواهر او در غربت و به دنبال ابتلا به سرطان جون خودش رو از دست داده. نگار کورکور با وجود بیماری برای نجات جان برادرش تلاش زیادی کرده بود. ما برای بررسی بیشتر این خبر با همکارم مدیا مصور در اینجا همراه میشیم. مدیا، درود بر شما. من میدونم که همیشه با اهالی ایزه در ارتباط بودی و رویدادها رو مربوط به خانواده کورکور از نزدیک دنبال کردی. اخباری هم منتشر شده در ارتباط با اینکه پیکر مجاهد رو به خانواده‌اش تحویل ندادن، همونش که در خبر گفتیم. چه میدونی در این مورد؟ ممنون فرشاد. بله، همونطوری که اشاره کردی من هم تا اونجایی که تحقیق کردم از دوستان و نزدیکان خانواده کورکور بهشون گفته شده که پیکر او هم مثل پیکر 5 دوست دیگرش که در 25 آبان همراه او بودن 1401 و هر کدوم به نوعی توسط جمهوری اسلامی کشته شدن و هیچ وقت پیکرشون به خونه برنگشت، پیکر او هم تحویل خانواده نخواهد شد. البته که خانواده او پیگیر هستن که شاید بشه که پیکرش رو تحویل بگیرن. علاوه بر این به خانواده کورکور گفته شده که اجازه برگزاری هیچ گونه مراسمی ندارن و خب به همین خاطر هم اونها هم تا این لحظه اعلام نکردن که مراسمی رو بتونن یا بخوان که برگزار کنن، خب چون اجازه‌ای بهشون داده نشده. اما شب گذشته هم فرشاد خبرهای جسته و گریخته منتشر شد که به یکی از افراد فامیل کورکور گفته شده که خودشون رو برای آخرین ملاقات آماده بکنن. البته باید این رو تأکید کرد که به یکی از افراد فامیل اینطور گفته شده بوده و نگفته بودن هم که دقیقاً چه وقتی باید آماده بشن برای آخرین ملاقات. و خب به همین دلیل هم یک اخباری در شبکه‌های مجازی منتشر شد بدون اینکه خود خانواده در جریانش باشن، افراد نزدیک خانواده در جریانش باشن و صبح امروز بهشون اعلام شد که مجاهد رو متاسفانه جونش رو گرفتن و اعدامش کردن. حالا اگه بخوام یک کمی از خود مجاهد هم بگم، مجاهد 42 ساله بود. تا پیش از اعتراضات 1401 در مغازه مادرش کار می‌کرد. مادرش یک مغازه کوچیکی داشت که در اون کار می‌کرد، همون مغازه‌ای که امروز صبح هم به مادرش وقتی خبر
کشته شدن فرزندش رو دادن که درست در همون مغازه مشغول کار بود و در اعتراضات 1401 25 آبان ماه در اعتراضات شرکت میکنه، وقتی که در خیابان حافظ جنوبی 7 نفر از جمله کیان پیرفلک رو ماموران جمهوری اسلامی در واقع به قتل میرسونن. او تلاش داشته به گفته خانواده ها که به این افرادی که زخمی میشن کمک کنه به همراه 5 نفر از دوستان دیگرش، اما خب بعد 29 آذر در روستای پرسوراخ توسط سپاه ولیعصر بازداشت شد به جرم اینکه کیان پیرفلک رو و 6 نفر دیگر رو در واقع به قتل رسوندن. این البته اتهامی بود که جمهوری اسلامی متوجه اونها کرده بود، چون خانواده کشته شده ها بارها حتی در مستندی که خود ما تهیه کردیم اعلام کردن که اونهایی که اونجا حضور داشتن این رو تکذیب میکنن، چون دیدن که چه کسی فرزندانشون رو به قتل رسونده و اونهایی که فرزندانشون رو به قتل رسوندن مامورای حکومتی بودن و هیچ کدوم از افراد شخصی نبودند و خب این چیزی بود که بهش بارها تاکید کردن. لیدیا مصور، روزنامه‌نگار من و تو، مرسی که با ما بودی. و اما امروز در پارلمان اسرائیل احزاب اپوزیسیون اسرائیل از جمله اتحاد ملی و دموکرات‌ها و احزاب ارتدوکس یهودی به طور رسمی طرحی رو برای انحلال کنست ارائه دادند. طرحی که امروز در کنست به رأیگیری اولیه گذاشته شد. این اقدام میتونه نخستین گام در مسیر برگزاری انتخابات زودهنگام و پایان کار دولت بنیامین نتانیاهو باشه. یکی از دلایل این تنش سیاسی طرح لغو معافیت خدمت نظامی طلاب مدارس دینی قرار داره، موضوعی که اجرای اون از سوی دیوان عالی اسرائیل الزامی اعلام شده اما با مخالفت شدید احزاب مذهبی روبرو شده. ما برای بررسی بیشتر اونچه در پارلمان اسرائیل گذشته با همکارم روزا پرتو از اورشلیم همراه میشیم. روزا، با درود و سپاس. میدونم که این خبر از صبح داری دنبال میکنی. آخرین تحولات در این ارتباط چی بوده؟ میتونی برام لطفاً بگی؟ سلام به شما فرشاد جان و همچنین بینندگان عزیز. ببینید، در حال حاضر من باید بگم که اسرائیل الان که من دارم با شما صحبت میکنم در پارلمانش بسیار در واقع شرایط پرتنشی رو داره میگذرونه، شرایطی که در واقع شاید احتمال این داده بشه که در دولت آقای نتانیاهو منحل بشه. دولت آقای نتانیاهو در صورتی در واقع تو این شرایط قرار گرفته که از سوی داره با آقای در واقع ترامپ مذاکراتی داره و گفتگوهایی میکنه درباره در واقع برنامه‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی. از طرف دیگر همین دیروز آقای نتانیاهو گفتگو کردن درباره آزادی گروگان‌ها و از طرف دیگه اختلافات داخلی که بین احزاب هستش. بنابراین این میتونه خیلی هم پرتنش برای آقای نتانیاهو باشه. آقای نتانیاهو امروز در واقع میبایستی همانند هفته گذشته به دادگاه تل‌آویو میرفتن در واقع درباره پرونده‌ای که داشتن، اما گفتن به خاطر کسالتی که دارن نمیتونن برن. خب حالا ما باید بگیم اصلا در کنست چرا این روزهای پرتنش رو دارن میگذرونن. ببینید، در حال حاضر در کنست 2 حزب هستن، حزبی که حریدیان، حزبی که در واقع ارتدوکس هستن همانند حزب شذ و حزب توراتی که اینها مخالف رفتن جواناشون به سربازی هن. اما در واقع دادگاه اسرائیل این رأی رو داده که حتما باید اینها به سربازی برن و معافیتشون رو کنسل کرده. بنابراین اینها هم به نشانه اعتراض گفتن که ما از در واقع دولت خارج میشیم و اگر اینها با یکدیگر از دولت خارج بشن خود در واقع سقوط دولت آقای نتانیاهو هستش و بایستی یک انتخابات زود هنگام تا 5 ماه آینده صورت بگیره. و اصلا اجازه بدید من کمی بازتر بکنم. گروه شذ خودش 11 تا کرسی داره در 61 کرسی که در کنست هستش و گروه احرار توراتی که گروه بسیار ارتدوکس هستش و اصولا هم اشکنازی ها ازش در واقع بهش رأی میدن 7 داره. بنابراین اگر این 18 رأی، این 18 کرسی در واقع اینطور بگم از پارلمان، از دولت آقای نتانیاهو خارج بشه، خب باعث سقوطش میشه. اما طبق آخرین خبرها فرشاد جان، همطوری که شما گفتید همچنان دارم دنبال میکنم و کل اون لایو کنسه در جلوی من هستش. طبق آخرین خبرها حزب گروه شذ گفتن ما داریم در واقع به نوعی
گروه احرتوراتی رو راضی نگه می‌داریم، راضیش می‌کنیم که کمی زمان بخریم، شاید بتونیم این مافیت رو درست بکنیم. یک نگاه کوچک دیگری هم داشته باشیم، فقط تنها این گروه‌های مذهبی نیستن، گروه‌های دیگه که نقش خیلی موثری هم دارن، در واقع اون هم گروه‌های اپوزیسیون و مخالف آقای نتانیاهو هستش، همانند گروه آقای بنی گنز، گروه آقای لپید، و در واقع دلایل خودشون هم دارن که دارن کمک میکنن تا در واقع این لایحه تصویب بشه. خب چه دلایل اینها دارن؟ این هستش که میگن دولت آقای نتانیاهو ناکارآمد بوده در جنگ غزه و نتونسته این جنگ رو پایان بده و همچنین هنوز نتونسته همه گروگانها رو به خونه بیاره. بله. روزا، میدونم که اشاره کردی که ممکنه که دولت در واقع نتانیاهو منحل بشه. در صورتی که این تصویب بشه، فکر می‌کنی در کنار اینکه این دولت منحل میشه چه اتفاقات دیگه ممکنه در سیاست اسرائیل رخ بده؟ جان، سوال بسیار خوبی پرسیدین، چون این یک سوال خیلی مهمی هست که همین الان هم خیلی ها دارن در اسرائیل راجع بهش صحبت میکنن. ببینید، فراموش نکنیم که در حال حاضر کشور اسرائیل کشوری در حال جنگ هستش، روزهای پرتنشی رو میگذرونه و آقای نتانیاهو داره همه تلاشش رو میکنه، در واقع شانسش رو به گفته خیلی از منتقدین داره امتحان میکنه که در واقع برای انتخابات بعدی هم باشه. اگر امروز این لایحه در واقع به تصویب برسه، البته باید 3 مرحله دیگر رو هم بگذرونه. بعد از 3 مرحله در هفته‌های پیش رو اگر تصویب بشه، خب دولت در واقع منحل خواهد شد و ظرف 5 ماه آینده بایستی انتخابات برگزار بشه که خب خیلی ها میگن آقای نتانیاهو شانس کمتری داره، اما بعضی ها هم میگن نه، آقای نتانیاهو در واقع دستاوردهای خوبی بعد از 7 اکتبر داشته. بنابراین اگر اینکه در واقع حتی امروز این لایحه تصویب نشه، دیگه نمیتونن تا 6 ماه آینده مجددا گروه اپوزیسیون یا گروه های مخالف میتونن لایحه‌شون رو به پارلمان ارائه بدن. بله. روزا پرتو، روزنامه‌نگار من و تو از اورشلیم، مرسی از وقتی که به ما دادی. متشکرم. و در اینجا نگاهی داریم به چند خبر کوتاه. رئیس اتاق بازرگانی تهران هشدار داده که کشورهای افغانستان، چین و ترکیه با جذب بافندگان ایرانی به رقیبی جدی برای صنعت فرش دستباف ایران تبدیل شدن و این موضوع ظلمی بزرگ به هنرمندان و فرهنگ ایرانیه. او اضافه کرده که اقتصاد ایران به دلیل تحریم‌ها و ضعف در حمایت از هنرمندان در حوزه صادرات فرش آسیب دیده. هنر فرش که نمادی از هویت فرهنگی ایرانه، هنوز به صنعت قدرتمندی تبدیل نشده و هنرمندان اون جایگاه واقعی خودشون در جامعه اقتصادی رو ندارند. ایلون ماسک گفته که برخی از پست‌هاش درباره دونالد ترامپ رو پشیمان کننده میدونه و اظهار کرده که این پست‌ها زیاده روی بودن. ماسک هفته گذشته در پلتفرم اکس مجموعه‌ای از توییت‌ها رو در جریان یک مشاجره تند با ترامپ منتشر کرد. ترامپ هم گفته بود نسبت به ماسک کینه‌ای به دل نداره و وقتی از ترامپ پرسیده شد که آیا میتونی ماسک رو ببخشی، پاسخ داد فکر کنم که بتونم. به دنبال حملات پهپادی شبانه روسیه به خارکیف، دومین شهر بزرگ اوکراین، دست کم 3 تن کشته شدند. در همین حال وزیر دفاع آمریکا اعلام کرده که واشنگتن کمک‌های نظامی به اوکراین رو کاهش خواهد داد. امروز همچنین مقام‌های کیف اعلام کردند که روسیه اجساد 1212 سرباز اوکراینی رو در چارچوب توافقی که در جریان مذاکرات صلح در استانبول حاصل شده برگردونده. بله، و در اینجا نوبت میرسه به ویدیوهای ارسالی شما، گزارشگران خوب من و تو. امروز چندین ویدیو به دست ما رسیده از آتش‌سوزی مجدد در بندر رجایی بندرعباس. بر اساس خبرهای منتشر شده این حریق در یک انبار ضایعات نزدیکی بندر رجایی اتفاق افتاده. طبق گزارشی که خبرگزاری تسنیم منتشر کرده، مهرداد حسن‌زاده، مدیر کل مدیریت بحران استانداری هرمزگان، از مردم خواسته تا آرامش خودشون رو حفظ کنن و به شایعات توجه نکنن و همچنین اطمینان داده که جای نگرانی نیست و حریق به زودی مهار خواهد شد. حسن‌زاده اضافه کرده که این آتش‌سوزی هیچ گونه تهدیدی برای مناطق مسکونی یا تأسیسات حیاتی بندر رجایی ایجاد نکرده. باز هم آتش‌سوزی در منطقه ویژه بندرعباس. اینجا قشنگ مشخصه.
و ما خبر اعدام مجاهد کورکور که در اخبار مفصلا بهش پرداختیم، یکی از موضوعات گزارش‌های ارسالی شهروند خبرنگاران من و تو از داخل و خارج ایرانه. خانواده پیرفلک بارها تاکید کرده بودند که عامل تیراندازی و قتل فرزندشون کیان مأموران حکومتی بودند و شکایتی از کورکور ندارند. موضوعی که جمهوری اسلامی بی توجه از کنارش گذشت. ولی موضوعی که در این مورد نظر منو خیلی به خودش جلب کرده این بود که بسیاری از کاربران مجاهد کورکور رو یک قهرمان ملی میدونن، قهرمانی که ترسی از مرگ نداشت و همراه با یارانش برای مبارزه با رژیم جمهوری اسلامی با شجاعت قدم به خیابان‌های ایزه گذاشتن. با هم گوش می‌کنیم به صحبت‌های شهروند تحلیلگر ما از شهر مشهد که ایشون هم میگه فکر کردید با اعدام مجاهد ما میترسیم و جا میزنیم، این کار باعث خشم بیشتر ما خواهد شد. درود رفقا، مگم ولایت ماش تو فکر میکنی مثلا مجاهد کورکور اعدام میکنی مثلا مو مترسوم جا مزنم یا امثال مو مترسن جا مزنن؟ نگاه کن همون امامتان یادتانه چی میگو بکشید ما را، ما رشد میکنیم. او از رو حرامزادگیشو حرف میزد، ولی ما از رو قلب پاک و مگم ببین هر چی که از این جوانای پاک و بیگناهی خاک نکشی روز تاوان پس دیدن بسیار بدتر خواهد بود. چنان تاوانی باید شما پس بدین. یعنی ما دلم برای توی هم میسوزه چون میدونم بد روزی در انتظارته، چون میدونم شما دیگه موندگار نیستین، شما قولی از این چراغت در آوردین، شما کاری کردین توی 46 سال که فقط برای خودت توف و لعنت و خشم و نفرت خریدین. بترسن از اون روزی که ورق برگرده. کورکور رو اعدام کردی تو روز تولد کیان پیرفلک. اینا همه توی قلب ما میمانه. اینا موجب ترس ما نمیشه ولایت ماش، این بیشتر موجب خشمم میشه. خون و کارت بزنی خونم در نمی الان. بترس از روز انتقام. بله، نظر شهروند تحلیلگر ما رو که در مشهد زندگی میکنند شنیدید. همونطور که در ابتدا گفتم تعداد ویدیوهای ارسالی شما در مورد اعدام مجاهد کورکور از داخل و خارج از کشور بسیار زیاده که متاسفانه پخش همه اونها به دلیل وقت مشخص برنامه ممکن نیست. در ادامه 2 گزارش دیگه میبینید از نظرات شما در مورد همین موضوع. با درود خدمت شبکه خوب و مردمی من و تو. مجاهد کورکور امروز در حالی اعدام شد که حقوق اساسیش بارها از طرف قوه قضاییه رژیم جمهوری اسلامی نقض شده بود. بند 10 اعلامیه جهانی حقوق بشر که به افراد این حق رو میده که از محکمه عادلانه برخوردار باشند توسط جمهوری اسلامی بارها در مورد این فرد و افراد دیگری که در اعتراضات شهریور 1401 شرکت داشتن نقض شده بود. وقتی زور ردای تقوا به تن میکنه بزرگترین فاجعه ها رخ میده. باید وزارت دادگستری و عدلیه از روحانیت جدا بشه. با سلام و درود خدمت شبکه خوب من و تو. امروز دوباره جمهوری اسلامی یه بیگناه دیگر رو کشت. مجاهد کورکور جوانی ایزه‌ای را تو زندان اهواز اعدام کردن بدون محاکمه، درست و حسابی، بدون مدرک، فقط برای اینکه توی اعتراضات بود. گفتن کیان پیرفلک رو اون کشته، در حالی که خود خانواده کیان پیرفلک هزاران بار گفتن این بچه رو مزورای جمهوری اسلامی زده، نه مردم. جمهوری اسلامی دنبال عدالت نیست، دنبال انتقامه. هر کسی داشته بیاد یا بخواد حقیقت رو بگه یا میری زیر شکنجه یا میشه قربانی اعدام. چند روز پیش بود که خبر به قتل رسیدن الهه حسین نژاد و پیدا شدن پیکر این دختر جوان در رسانه‌های داخلی منتشر شد. قتلی که حواشی و گمانه‌زنی‌های زیادی رو با خودش به همراه داشته. شهروند خبرنگار بعدی ما که راننده تاکسی اینترنتی هستن قتل الهه حسین نژاد رو محکوم میکنه و بهتره که نظر ایشون رو از زبان خودش بشنویم. من به عنوان یه ایرانی و به عنوان کسی که راننده تاکسی‌های اینترنتیه می‌خواستم که چند مورد رو بهتون بگم. قتل الهه حسین نژاد رو محکوم میکنم. اینا کار رژیمه که بخوان مردای ایرانی رو زن ستیز یا قاتل جلوه بدن. هر کسی که تو ماشین من سوار میشه اگه مرد باشه به عنوان برادرم و اگه زن باشه به عنوان ناموس خودم و خواهر خودم شناخته میشه و در امانه. و در آخر کلامم به خاطر این اتفاق وحشیانه که افتاد تا 40م این دختر عزیز من اعتصاب میکنم و دست از کار میکشم. پاینده ایران و ایرانی.
و اما اعتصاب سراسری کامیونداران در شهرهای مختلف ایران از روز شروع این اعتصابات یعنی اول خرداد ماه سرتیتر اصلی خبرهای هر شب میز خبر من و تو بود و شما شاهد تقریبا تمامی ویدیوهای ارسالی کامیونداران به شبکه من و تو در بخش‌های مختلف برنامه بودید. کامیونداران معترض بودند به فشار اقتصادی مضاعف و مشکلات عدیده‌ای که ناشی از سوء مدیریت و ناتوانی جمهوری اسلامی بود. شهروند خبرنگار بعدی ما یکی از همین کامیونداران معترضه که میگه نه تنها به مشکلات اونها رسیدگی نشده بلکه وضعیتشون بدتر از گذشته شده و به نوعی حکومت و مسئولان نظام دارن از کامیونداران انتقام میگیرند. بعد از اعتصابات مسئولین نامحترم اومدن همه چی رو افزایش دادن، یعنی هیچ کدوم مخواسته هامون که اعتصاب کرده بودیم هیچ برآورده نشده، همه چیز هم افزایش دادن. نه مشکل کرایه حل شده، نه مشکل بیمه حل شده، نه مشکل سوخت حل شده، نه مشکل باربریا که واقعا یک معضل هم باربریا، یعنی شما اگه یک کرایه 10-12 میلیونی بخوای بزنی دقیقاً 1/3 این کرایه رو باربریا میبرن. بعد مسئولین هم اومدن بعد از اعتصابات همه چی رو افزایش دادن، یعنی دقیقاً بعد از اعتصابات هم روغن گرون شده، هم لنز گرون شده، هم لاستیک گرون شده، همه چی رو افزایش دادن، یعنی اومدن انتقام گرفتن مسئولین، همه چی رو افزایش دادن و ما کامیونداران دوباره میخوایم در تدارکات یک اعتصابات دیگه هستیم. لطفاً قانون سگ‌گردانی رو اجرا نکنید. این رو محسن مهدیان خبرنگار 2 روز پیش در روزنامه همشهری نوشت. در قسمتی از این مطلب مهدیان نوشته نه از سر مخالفت با قانون بلکه از سر دغدغه برای حفظ حرمت و اقتدار اون. مردم رو قانون شکن نکنید. صدور قوانینی که بستر اجرایی اون فراهم نیست شهروندان رو در تنگنای انتخاب میان نیاز و قانونگریزی قرار میده. مهدیان در ادامه نوشته چنین قوانینی اگه جامع و دقیق تدوین نشه جامعه رو به بنبست میکشونه و افراد ناگزیر به تخلف میشن. گزارشگر بعدی از شهر تایباد نمونه ای هست از صحبت‌های این خبرنگار در ایران. ایشون از سگ خانگی خودش در خیابان‌های این شهر برامون گزارشی تهیه کرده و علنا اعلام میکنه که توجهی به قانون منع سگ‌گردانی نمیکنه و نخواهد کرد. سلام به دوستان خوب من و تو، شهرستان تایباد. سگ‌گردانی ممنوعه، آره ممنوعه. ما سگمون رو هر شب میاریم میگردونیم ببینیم کی میتونه جلوی ما رو بگیره. آره دایی، تشکر از شبکه خوب من و تو. بله، قانون منع سگ‌گردانی و حمل اونها در خودرو توجه کاربران رو در داخل و خارج از ایران به شدت به خودش جلب کرده و باعث عصبانیت اونها از وضع چنین قانونی شده. ویدیوهای زیادی از کشورهای مختلف برامون ارسال شده که 2 نمونه از اونها رو براتون انتخاب کردیم. درود به شبکه خوب من و تو. من سوالی دارم از اینایی که قانون ممنوعیت سگ‌گردانی رو گذاشتن. کنار این همه قانون مهمی که از نظر خودتون هست، میشه یه قانون بذارید واسه بچهای 8-9 ساله که دنبال غذا توی سدهای آشغال میگردن؟ میشه قانون بذارید واسه پدرایی که شرمنده خانواده هاشونن یا مادرایی که سرپرست خانواده‌ن و به سختی دارن امرار معاش میکنن؟ یا اصلا یه قانون بذارید واسه امنیت دخترامون که به وسیله طرفدارای شما تیکه تیکه نشن؟ بابا این تاریخ درباره شما بد مینویسه. سگ‌گردانی جرم نیست. جرم خشونت، جرم بی‌عدالتی، جرم فقر و فسادیه که تو این مملکت ریشه دوونده. این صدای ماست، این حق ماست. ما کنار حیوانات میمانیم. و آخرین شهروند تحلیلگر امشب ما از پایتخت ایران با گلایه از گرانی‌های سرسام‌آور ابراز تأسف میکنه از نمایندگان مجلس اسلامی که این روزها دغدغه‌شون مشکلات مردم ایران نیست. گزارشگر بود تمام اقلام اجناس همه چی 50 برابر شده تو این 1 ماه خرداد 1404 21 نمیدونم. این مجلس ما دعوا سر اینه که پسر فلان آقازاده تو آمریکا از تو کجا
یعنی همه مشکلات حل شده، فقط مونده به این شما تو الان مرده بودید اینا رو نمیدیدید که اینا کدام گوری هستن، این ارز و دلار رو برداشتن دزدیدن بردن اونور دارن میخورن و کیف میکنن. بیاد بشینید مشکل مردم رو حل کنید. مجلس رو ببین، به قرآن طویله است، مجلس نیست که یه مش گوسفند اونجا نشستن دارن راجع به چی تصمیم میگیرن. اینجا مردم دارن میزنن تو سر خودشون. بله، لازمه تشکر کنیم از تمامی شما گزارشگران خوب من و تو که با ارسال ویدیوهاتون به شماره‌ای که در زیر صفحه می‌بینید 2044 75 90 899 999 به تلگرام و واتساپ ما در تهیه این برنامه همکار ما هستید. اگه شما هم ویدیویی دارید که میخواید برامون ارسال کنید یا قبلا ارسال نکردید و اولین بار هست، شماره رو می‌بینید برامون بفرستید. یادتون نره که حتما توی گزارشتون بگید برای گزارشگر من و تو می‌گیرید تا ما اختیار پخش اون رو داشته باشیم. لطفاً جایی نرید چون بلا فاصله الان نوبت میرسه به برنامه سالی توک. تا بعد. درود. این لباسی که تن من میبینید قرار نبود امروز بپوشمش. صبح بیدار شدم، اخبار رو که دیدم حاصلش شد این. من دیگه باید کلا یه سری رخت عزا داشته باشم واسه صبح که خبرها رو چک میکنم. یا یه جایی ترکیده، یا کسی رو به فجیع ترین شکل خفت کردن، یا حکومت یکیمونو کشته. امروز صبحم تا چشم باز کردم خبر اعدام مجاهد کورکور رو دیدم. اونم چه روزی، روز تولد کیان پیرفلک. چقدر باید مریض و کثیف و عقده‌ای باشید که دقیقاً بذارید چنین روزی باز یه جنایت دیگه بکنید. 46 ساله دارم پدرمون رو در میارم با مدل حکومت داریشون. اعتراضم که میکنی میکشنت. واسه مایی که گرفتار همچین حکومتی هستیم خیلی عجیبه که معطل مذاکره و توافق و این رئیس جمهور و اون رئیس جمهورین. با برجام کشتن، بی برجام کشتن، با توافق کشتن، بی توافق کشتن، با رفسنجانی کشتن، با رئیسی کشتن، با خاتمی کشتن، با احمدی نژاد کشتن. آدما میان میرن، اتفاقا میافتن، روزا میگذره، چیزی که این وسط فرقی نمیکنه کشتن ماست. خیلی عجیب بود که دیروز صبح یه نفر یه ویدیویی به واتساپ سالی تاک فرستاد بدون هیچ توضیحی. من پیش خودم گفتم چرا اینو فرستاده؟ خب بریم سر اصل مطلب که اینا همش حاشیه است. صدای مجاهد کورکور رضا رسایی باشیم. دو بیگناهی که جمهوری اعدامی کمر به قتلشون بسته. البته جمهوری اسلامی کلا از هر طریقی میخواد مخالفینش رو از بین ببره. با بیمارستان نبردن فاطمه سپهری که من به شخصه بسیار نگران ایشون هستم، یا با اعدام و کشتار، حداقل کاری که میتونیم بکنیم اینه که صداشون باشیم. فکر کنم کسی که این ویدیو رو که مال 2 سال پیشه بعد توی یوتیوب نیست فرستاده میدونسته چه اتفاقی قرار بیفته. هم رضا رسایی اعدام شد، هم مجاهد کورکور. تا زمانی که این حکومت هست ما محکوم به مرگیم. یکی رو دار میزنن، یکی رو زیر شکنجه میکشن، یکی رو ناپدید میکنن. واقعا توضیح باقی نمیمونه. سال 80 نیست که من بخوام زیاد توضیح بدم راجع به جمهوری اسلامی. دیگه همه چیشو میدونید خودتون. فقط چیزی که عجیبه اینه که ما معطل چیزی بمونیم. با هیچ اتفاقی اوضاع ما درست نمیشه مگه اینکه جمهوری اسلامی حذف بشه. همین. اون وقت این فائزه هاشمی بی همه چیز میاد دهن کثیفش رو باز میکنه با تعریف و حمایت از یه مش آشغالتر از خودش میگه که با براندازی مخالفم، مجتبی خوبه. ببین چقدر اینا کثیفن که بابای قاتل دزد بی همه چیز خودشو، خامنه‌ای قاتل دزد بی همه چیز کشته، ولی این میاد پشت پسر دزد بی همه چیز این قاتل وای میسته. یه مشت جانی و دزد که هنوز انگار جیباشون پر نشده از قتل و غارت ایران. واقعا دلم میخواد همینجا برنامه رو تموم کنم و بذارم برم. راجع به چی دیگه حرف بزنم؟ چه خبری بیام بگم که مهمتر از گرفتن جون یه انسان باشه؟ از اعضای طویله مجلس بگم که امروز دست جمعی رفتن طویله رهبری؟ نماینده باید خودش رو پاسخگو بدانه. در مقابل کی؟ در مقابل خدا و در مقابل قانون. یعنی از
هر اقدامی که میخواید بکنید احساس کنید که یک داوری وجود داره که از شما سوال خواهد کرد راجبی پاسخگو باید بده. لازمه پاسخگو دانستن این چیه؟ این است که در کارهایی که در مجلس میکنید رأیی که به فلان قانون میدید، رأیی که به فلان قانون نمیدید، در این رأی دادن و ندادن اغراض شخصی دخالت پیدا نکنه. اغراض شخصی؟ بابا اینا رأی میدن به یه قانونی بعد میگن ما حواسمون نبود اصلا موقع رأی گیری. مثل رأی بعضی از نماینده ها به افزایش سن بازنشستگی که تصویبم شد، یا میگن فلان نماینده موقع رأی گیری با ما شوخی کرد اومد جای ما رأی داد. طویل است اونجا مرد ناحسابی، با کیا داری حرف میزنی؟ یه جوری کار جدی گرفته انگار خود خیلی آدمی توقع داره اینا هم آدم باشن. تازه هندونم میده زیر بغل این عوضی‌ها. جایگاه مجلس شورای اسلامی در نظام جمهوری اسلامی کجاست؟ من اینو میخوام بگم. شما به عنوان نماینده مجلس شورای اسلامی در ایران اسلامی شأنتون و جایگاهتون در این دنیایی که ما داریم مشاهده میکنیم بی‌نظیره. شما مجلس شورای اسلامی هستید. آره بابا اصلا شأن و جایگاه اینا بی‌نظیره. یه مشتی بی سواد دهنگشاد صبح تا شب تو سر کله هم میزنن و اون قالیباف هم مثل چوپون اون بالا سرشون رو هی سعی میکنه آرومشون کنه. اینا جایگاهشون خیلی بالاست. اصلا جایگاه مجلس تو جمهوری اسلامی بالاست. هر کوفتی که تصویب شه باید بره شورای نگهبان و شورای امنیت و نمیدونم امنیت ملی و تشخیص مصلحت نظام و کوفت و درد و زهرمار. این دیگه چه مسخره بازیه؟ خودتون قانون وضع کنید دیگه. 200 تا مترسگ رو نشونید توی مجلس و پول مفت بهشون بدید. آخه که چی؟ این هم هندونی میدید زیر بغلشون که آی شما چنین اینو چنانید. آخر براشون هم امر معروف و نهی از منکر میکنی که باید چی کار بکنن چی کار نکنن. یکی از انواع همکاری ها با دولت اینه که مسئولین دولتی رو با تکثیر سوال، تکثیر احضار به مجلس مشغول نباید کرد. دولتی ها، نه این دولت فقط، البته این دولت هم شکایت کردن به من، اما دولت های قبلی خیلی بیشتر آمدن آمار دادن به ما که در این فاصله این تعداد سوال انجام گرفت، تعداد خیلی زیاد، در حالی که همه سوال ها لازم نیست، همه احضارها لازم نیست. وزیر رو احضار کنیم به کمیسیون، مدتی وقتش 2 ساعت 3 ساعت بیشتر گرفته بشه. یه مقدار اینا رو کاهش بدید. یعنی همکاری با دولت یک مصداقش اینه. مجلس مقتدر رو ببین تو رو خدا، کت بسته میبرن جلو خر اعظم، اونم بهشون میگه باید با دولت همکاری کنید، بی خود سوال نکنید و احضار نکنید. به خدا این اگه امکانش بود 500 تا از خودش تکثیر میکرد میذاشت جلو مسئولا، خودش رئیس جمهور میشد، خودش نماینده مجلس میشد، خودش شهردار میشد. از این خرتر اون احمقایی هن که یه عمر نشستن میگن آقا خودش که بد نیست، دور و بریاش بدن، آقا تو کارا دخالت نمیکنه، پیشنهاد میده. ای کله اون آقاتون با خودتون، این کم مونده به نماینده بگه چی تنتون بکنید برید مجلس. یک مسئله دیگه مسئله لوایح اقتصادی است. چند بار این رو سفارش کردم به مجلس و اینها. دستکاری لوایح اقتصادی محدود باید باشه، زیاد دستکاری نباید کرد. یه لایحه اقتصادی است، اولی داره، یه آخری داره، یه مجموعه‌ای داره، یه پیکره‌ای داره، شاکله‌ای داره.
اینو وقتی زیاد شما دستکاری کردید از این شاکله افتاد از اثر میفته. اون وقتی که عمل کردن به نتیجه نمیرسه، مسئولیت ها لوث میشه. دولت میگه که مگر من اونی که داده بودم اونو مجلس به من برمیگردوند و تصویب میکرد نتیجه میداد، میفته گردن مجلس هم جور دیگه ای جواب میده. این نمیشه. به نظر من هر چی ممکنه در لوایح اقتصادی دستکاری کمتری در لایحه صورت بگیره. دستکاری نکنید. خلاصه شما عقلتون نمیرسه. علی آقا یه چی میدونه که میگه دستکاریش میکنید از ریخت میفته. جدی فکر کردید نماینده مردم تو مجلسید و اختیار دارید از خودتون؟ اولا نماینده مردم نیستید و نماینده ارزشیایید، چون مردم تو انتخابات شرکت نمیکنن. دوما واسه همون ارزشیام نمیتونید هیچ غلط خاصی بکنید. همون لایه حجاب که خواسته دل ارزشیاست رو نتونستید تصویب کنید. عمود خیمه ترمزشون رو کشید، ترمز تون رو کشید و تحسن کننده ها رو هم مثل زباله برد پرت کرد دم مرقد امام که شعبه اصلی زباله دونیه. خلاصه حرفای علی آقا با نماینده‌های مجلس این بود که مجلس خیلی جایگاه بالایی داره ولی احیانا زرت و پرت زیادی نکنید و حرف منه. این که عمود خیمه خودش نماینده رو تایید صلاحیت میکنه، همون نماینده های تایید صلاحیت شده رو هم ارزشی ها میرن بهش رأی میدن و باز علی آقا حس میکنه باید شاخ و شونه بکشه واسه مجلس. این در جای خودش 3 تا سالیتاک لازم داره. به خدا پیشنهاد خوبی دادم بهت. یکم صبر کنی هوش مصنوعی به جاهایی میرسه که بتونی از خودت تکثیر کنی. قشنگ از خودت تکثیر کن و بذار جای همه مسئولین، خیالت راحت. بازم میخواستم همینجا برنامه رو تموم کنم و برم، اما حیف آمد این رأس ارزشی عوضی رو نشونتون ندم. بسم الله الرحمن الرحیم. آیت الله صدیقی عرض دارم خدمتتون. دوم اینکه هنوز اثبات نشده اتهام به آقا صادق زده شده و هر وقت که حالا اثباتم شد، تازه اگر اثبات بشه شخصیه به ایشون مربوط نه به شما، ربطی به شما نداره. تقاضایی که از شما دارم، شما آیت الله شریف رئیسی رو یادتونه چه تهمتایی به ایشون زدن؟ چند تهمت به ایشون نزدن ولی ایشون پای کار وایسادن. هر جا که بودن بهترین و درست‌ترین کار انجام دادن. چه تولیت آستان قدس بود، چه تو حوزه قضاییه بودن و چه در ریاست جمهوری. شما دارید بهترین کار رو انجام میدید. ما از شما تقاضا داریم که امید حضرت آقا رو ناامید نکنید. یعنی اگر شما خدای نکرده بخواید یه انگشت عقب بکشید، یه انگشت شست پا عقب نمیگم یک قدم، جبهه مقابل انقلاب رو خوشحال کرد. یعنی من کوچیک شما هستم. من کوچیک شما هستم حاج آقا. اینقدر صبح کردید. همین بی پدر مادرها اسب شاه هم کشتن. بعد طوله کثافت اینو میگن بحث شخصیه، به شما مربوط نیست. باغ ازگل هم به خود لجنش مربوط نیست. درست رئیسی رو خرس خورد ولی مثل که همچنان نوازش کننده موجود هست واسه این عوضی. یارو فساد خودش و خاندانش علنی شده، یه مش کثافت حجابان اومدن دلاریش میدن. گفتم اینجاها دم خروستون میزنه بیرون. شما نه درد دین دارید، نه حجاب، نه هیچی. شما یه مش عوضی مفخورید که میترسید اگه این حکومت بیفته دست مردم و پاره پارتون کنن. فقط دردتون همینه. بله، لطفا این شماره رو یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید. هم از طریق واتساپ، هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهاتون رو به دست من برسونید و این هم آیدی تلگرام برنامه است. لطفا روی ویدیوهاتون صحبت کنید، زمان و مکان بگید و اگه اولش هم بگید سلام سالومه بسیار ازتون ممنون میشم. برنامه رو با یکی از ویدیوهای شما به پایان میبریم. تولد کیان پیرفلک هم مبارک باشه. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. سلام. چرا باید این موجود خدا رو که این گل پاک و لطیفه ساعت 2:30 شب بیارم بیرون از ترس مامورا، اون وقت آخوندهای مفتخور روی این کره خاکی را برن، مزدورای کثیف، متجاوز، دزد، همه چی تمام،
رو زمین را برن، این موجودات را نرن. فرزانه یزدان هستم از شرکت ایلش پراپرتیز، دوست و همراه شما برای خرید ملک در دبی. مهرانه طباطبایی، نامی آشنا در امور مهاجرت به کانادا، اروپا و آمریکا. باعث افتخاره که پس از گذشت چند دهه هنوز در کنار شما عزیزان جهت اخذ اقامت کشورهای کانادا، اروپا و آمریکا باشم. اعتماد شما به این سازمان همیشه باعث افتخار و سرافرازی ماست. تلفن‌های تماس 416 490 1931 و 416 490 1612. سلام عرض میکنم عزیزان رادیویار، ممنونم که هستید. صدای شما، پیام شما، اخبار روز، چالش‌ها و مسائل اجتماعی، سرگرمی، سیاست، دانش، فرهنگ و هنر. بهره‌گیری از هوش مصنوعی برای نخستین بار در میان رادیوهای فارسی زبان و پخش مجموعه‌ای بی همتا از خاطر انگیزترین موسیقی‌های ایرانی روی موج This is Radio Yard. رادیو یار. تابستان امسال، کمپ تابستانی مؤسسه پیوند در کشورهای سوئیس و انگلستان. تجربه‌ای بی‌نظیر برای نوجوانان 10 تا 16 سال. برای اطلاعات بیشتر با ما تماس بگیرید. بله خیلی خوش درود مجدد بر شما امیرعلی جان، خوش اومدید. بالاخره من خیلی لحظه آخری رسیدم واقعا. یعنی اگه یه ثانیه زودتر مثلا اومده بودن رو ما، امیرعلی هنوز این وسط. آخه نه این اومدم این بزنم تو گوشم، بعد یهو پیچید و افتاد از دستم. الان پیچیده چیزی من دارم اینجا دیده نمیشه. شما نمیبینید. شما مگر که اینجا بگیره منو. امیدوارم خوب باشید. اتفاقی که امروز افتاد واقعا اتفاق ناراحت کننده بود، مثل همیشه که واقعا هر روز صبح بیدار میشی و یه خبری انگار منتظری که همیشه یه چیزی به وجود بیادش. و ما اتفاقا تو برنامه صبحگاهی که جدیدا منوتو شروع کرده، نمیدونم حالا اگر دوستان شما نمیدونم بله من میدونم مثلا میدونید، دوستان اگر اطلاع ندارید، ما صبح‌ها الان حدود یک هفته هستش که داریم یک برنامه رو اجرا می‌کنیم به اسم صبح خیر من و تو در یوتیوب. فقط یه پادکست یوتیوبی هستش، ساعت 6:30 صبح لندن، علی همدانی 9 صبح بله 9 صبح ایران و علی همدانی اینو اجرا میکنه. این دیده میشه؟ آره باحاله، بچه‌ها میگن تهیه کننده میگه قشنگه. اوکیه. و بعدش این که تو برنامه تون علی عنوانش کرد، گفتش که ما انگار هر روز صبح باید با یه خبر ناراحت کننده بریم جلو. این پادکست رو هر روز تماشا کنید و اینکه اگه میخواین از اولین اخباری که چون که تا خبر ما خب بعدن فکر می‌کنم آخر یه مقدار دیرتر هستش، خب اون صبحگاهیمون خیلی آپدیت بیشتری خواهد داشت و این خبر ما اونجا دادیم. و حالا جالبش یعنی متاسفانه اتفاقی که افتاد توی روزی اتفاق افتاد که تولد کیان پیرفلک بودش و این یک بار دیگه جمهوری اسلامی نشون میده این وسط که چیکار میکنه، بازی میکنه با افکار مردم و یه جوری میخواد نشون بده که شما مردم من هر چقدرم که به هر چی اعتراض کنید برای من مهم نیست. من دهنکجیمو بهتون میکنم و با وجود اینکه شما اعتقاد داشتین که حتی خانواده کیان پیرفلک اعتقاد داشت که مجاهد کورکور قاتل پسرش نبود. بله اصلا شما این عکس رو نگاه کن، ما خودمون در اینستاگرام من تو در گذشته گذاشته بودیم و این فکر کنم تولد کیان هستش در سال پیش فکر میکنم و خود مادر کیان پیرفلک و مادر مجاهد وایسادن و حرفی که مادر کیان زده بود که ما هر دو از یک جا زخم میخوریم و میگم اتفاقی که همیشه انگار دارن باید هی میخوان مردم از قصد، این نظر شخصی منه، اذیتشون بکنن و خیلی نمیدونم سادیسمه، نمیدونم چی میشه گفت. قدرت نمایی دیگه میخواد بگه که شما هر چقدرم که
هر کاری که بکنیم باز من کار خودم رو میکنم و واقعا خبری بود که همه رو شوکه کرد. نمیتونم بگم چون خب خیلی وقت بود که حرفش بود که میخواد که مجاهد کورکور رو اعدام بکنه. نمیتونم بگم چرا شوکه کننده است در نهایت. 100% شوکه. اصلا ولی اعدام هر کسی واقعا شوکه کننده. اصلا نمیدونم واقعا باید تو این جور شرایط آدم میمونه واقعا دیگه چی بگه. یعنی هر چقدر شما هی بیای صحبت بکنی، نمیدونم واقعا نمیدونم تا کجا این مرز تحمل هستش. یا ببین از مرز تحمل که وقتی داری صحبت میکنی تو خیلی جالبه. امروز یه ویدیویی اومده بیرون که مطمئنم خیلی از بینندگانمونم دیدنش. یکی از بازیگرای میتونم بگم مطرح توی ایران یه ویدیوی از خودش منتشر کرده و گفته که دیشب توی اتوبان چمران تهران 2 بار مورد آزار و اذیت قرار گرفته. یک بارش حتی میخواستن ازش زورگیری بکنن. مثل اینکه خانم نفیسه روشن بازیگر سریال های تلویزیونی و حالا سینمایی، ایشون این با خشم این رو عنوان میکنن. این ویدیوها رو الان شما خب به سه پکیج هست، شما اینجا توی مانیتور هم میبینید، با هم دیگه تماشا کنیم و بعد میتونیم 3 تا ویدیو هستش حرف میزنیم دربارش. حتما اولی رو ببینید. امنیت رو از ما گرفتی؟ تو خونمون میترسیم بخوابیم. آدم نیاد بالا سرمون با چاقو تیکه تیکمون بکنه. تو اسنپ بریم تیکه تیکمون بکنن، تو تپسی بریم یارو چاقو بزنه مثلا قلبمون. الحمدلله که من تمام عزیزانم از ایران مهاجرت کردم، من و مادرم موندیم. تو خیابونم جرئت نداریم بیام. قالتاق بیشرف. تو اصلا نباید با زن بجنگی. تو اصلا میبینی طرف زن پشت فرمون باید خجالت بکشی. انقدر پر رو وقیح شدین بی‌ناموس. من عکسشو فیلمشو از دوربین ثبت بقایای ماشینم در میارم و که درس عبرت بشه که امثال الهی نازنین ما رو نزنن بکشن. گویا برای سلبریتی‌ها خیلی اتفاق نیفتاده چون ساکتن. گویا خیلی ساکتن. بله این ایشون ببینید اصلا اولا این یه حادثه شخصی نیستش، این قشنگ نشون میده یک وضعیت نگران کننده جامعه است و چقدر داره نشون میده که این جامعه به چه سمتی داره میره و چقدر تعدادش که داره زیاد میشه که نگاه می‌کنی می‌بینی مثلا یه سلبریتی مجبور میشه که بیاد همچین حرفی بزنه. کسی که شاید مثلا خودش قبلا با عقاید و ایدئولوژی این نظام شاید موافق بوده باشه. بله مثلا ایشون قبلا مثلا چیزی که خب به هر حال مردم الان شروع کردن در صفحه‌های اجتماعی اینو دارن عنوان میکنن همیشه که الان از همین دیشب که اتفاق افتاده که به هر حال شما کسی بودی که از چهره‌ای مثل قاسم سلیمانی حمایت کردی یا نمیدونم کربلا رفتی از طرف یه سری صدا و سیما هم چی و یه سری کارها انجام دادی، اینا به کنار این نشون میده که حتی افرادی که در اون راستا حرکت میکنن ببین جامعه داره به کجا میره که به قول معروف اون وخامت اوضاع جامعه اون تیغش گرفته به حتی افرادی که نزدیک شاید بودن یا یک جورهایی به خاطر کارشون پروموتر حکومت بودن و الان اونها هم دارن اینجوری نزدیک به قول معروف مردم اصلی جامعه میشن و داره میفهمه که واقعا چه یاد قبلا واسه آلودگی هوا چیزای مختلف همینو میخواستم بگم. همه برای هممونه دیگه. یه نفر فقط استفاده نمیکنه ازش. وقتی که داریم میگیم نوبت تک تکمون میرسه معنیش نمیتونی شما بگی مثلا من سلبریتی ام، ماشینم فلانه، خونم فلانجاست. آلودگی هوا که بالاخره رو تاثیر میذاره. تو خیابون که رد میشی اینطوری یه موقع اصلا ببین این بحران‌های اجتماعی داره به وجود میاد و همینطور داره واضح‌تر دیده میشه، فاصله بین موافق و مخالف داره کمتر میشه و یک جوری انگار همون آدم‌هایی که موافق بودن یک جوری داشتن تبلیغ کننده اون حکومت بودن، یه جوری دارن انگار اونها هم دارن نزدیک میشن و اونها هم دارن خودشون سوال میکنن که اصلا چرا. بریم یک ویدیوی دیگه ببینیم باز ببینیم حتما برمیگردیم دربارش صحبت میکنیم. مردی که وای میسی وسط اتوبان چمران با یه مش مسافر الهه رو کشتین، زنای مملکت رو دارین میکشین. یکی میکنم چون این دوربین ثبت وقایع من چهره حرومزادت رو نگر داشته. میدم دست پلیس ببینم چه گوهی میخوای بخوری. کثافت مرد
متاسفانه میگم، یعنی یه چیزی که ما این حرفا رو خسته شدیم از این مملکت، خسته شدیم از این گهدونی، خسته شدیم. من خسته شدم. برای کار باید باج بدی، برای سینما باید باج بدی، وسط اتوبان چمران وای میستی، پیاده میشی، منو تهدید میکنی. ببین ایشون هم ببین داره یعنی چیزی میگه خسته شدم، یعنی ببین کسی که دقیقا همین داری میگی، خیلی ها هستن که الان دارن باورهای قدیمی خودشون رو به خاطر بحران‌هایی که هر روز داره تو جامعه عمیق‌تر میشه بازبینی میکنن و بازنگری میکنن و به خودشون میگن که آیا این راهی که من رفتم تا اینجا اصلا درست بوده؟ این چیزی که من ازش حمایت میکردم قابل حمایت بوده آیا یا نه؟ بله، و این نشانه به قول معروف فرسایش مشروعیت حکومت قشنگ داره نشون میده که داره به چه سمتی میره و هر روز داره بحرانی‌تر میشه. یه ویدیو آخر دیگه است، من بازم میگم این ویدیوهایی که ما داریم الان پخش میکنیم میبینید صدای بوق گذاشته شده روش و اینا همش به خاطر حرفایی هستش که داخلش استفاده میشه. خب ما واقعا بله خشمشون هستش و ما خب نمیتونیم مثلا پخشش کنیم، ولی این ویدیو آخر رو هم نگاه کنید و برگردیم تا اینو کلا جمع کنیم قضیه رو. بچه من رسیدم خونه، خیلی ممنونم از پیغاماتون، ولی من شاید دفعه دوم سوم دارم تو خیابون خفت میشم. خب البته اینو پلیس 110 میدونه و هی سعی کردیم آبروداری کنیم، ولی دیگه آبروداری نمیکنم. وسط اتوبان چمران میبینی یه زن پشت ما یه ماشین شاسی بلنده، خودت پشت پرایدی داری میسوزی، داری میمیری. خب بدبختی ماشین 200 تومن بوده من خریدم. الان اگه 5 میلیارده به من چه ربطی داره؟ برو یقه دولت رو بگیر. منو خفت میکنی؟ کثافت آشغال با اون چشای ورقلمبیده خمارت. من عکس تو الان دارم میرم دوربین رو چک کنم. من عکس تو میذارم که زنت و مادرت خجالت بکشن از تو تا با یه زن دیگه این کارو نکنی. مثل اینکه دست کم گرفت، واسه که سکوت ما دیگه دلیل بر حماقتمونه. نه ببین چیزی که ایشون داره میگه خب به هر حال رفته، هنوز این موضوع ادامه داره براش و اینکه خب داره، من استوریای ایشون رو چک کردم، خب نوشته که پلیس دیگه انقدر موضوع بزرگ شده که پلیس 110 اومده، همه دارن کمکش میکنن، ولی یک چیزی که هستش ایشون خیلی هم داره سوال میکنه همکاران خودش و سلبریتی‌های دیگر رو، میگه آیا واقعا برای شما دیگه اتفاق نیفتاد؟ در صورتی که برای خیلی از سلبریتی‌های دیگه اتفاق افتاد و خیلی شاید در سکوت خبری رفتن. خودش داره میگه من قبلا هم برام اتفاق افتاده ولی اصلا حرف نزده. دقیقاً. و ببین این موضوع زمانی بزرگتر شده برای ایشون هم حتی که دو روز پیش چند روز پیش از خبر الهه اومدش و خب این بیشتر چیز شده که آقا واقعا دیگه وجود نداره اون امنیتی که باید می بوده یا قبلا داشتیم، حتی اینقدر هم که بوده و خب اینا همش تاثیرگذاره دیگه در جامعه. دقیقاً وقتی که یه بحران توی جامعه فراگیر میشه، افراد یه جامعه خودشون رو بی‌پناه پیدا میکنن، حس میکنن که بی‌پناه هم و دستشون دیگه به جای بند نیست. اونجاست که صداشون فکر میکنم در میاد که داد بزنن، شاید یک نفری به و میگم دیگه و اینکه حالا میگم افراد سلبریتی هم دارن به این سمت میان، افرادی که خودشون پروموتر بودن و به نوعی در راستای سیاست‌های حکومت میرفتن جلو، اونها هم الان دارن نزدیکتر میشن به مردم اصلی جامعه. خب این خودش واقعا نشون میده که در چه بحرانی وجود داریم و هر روز داره این قضیه بدتر میشه. و ببین وقتی که ما داریم نگاه میکنیم میبینیم ایران خودش الان جامعه ایران به خاطر همین بحران‌ها داره یه جورایی از هم فرو میپاشه، قشنگ میتونم بگم. بعد مثلا نگاه میکنیم میبینیم که توجه حکومت به یه چیزاییه که واقعا دغدغه مردم نیست. مثلا الان این فستیوال فرهنگی روسیه توی ایران شروع شده. فرهنگ روسیه رو میخوان در موردش توی ایران صحبت بکنن، به مردم بشناسونن که فرهنگ و هنر روسی چه جوریه، نمیدونم کلا روابطشون رو با روسیه به یه شکل دیگه ادامه بدن. توضیح میدی برامون راجبش؟ ببین خب این فستیوالی که الان شروع شده به حال یه چیزی بوده که در راستای به قول معروف قراره که فرهنگ و هنر روسیه باشه و یه تقابلی باشه بین ایران و روسیه و از اون ورم خب من مثلا دیدم که خود ایرانی ها دارن میگن که ما قراره که با روس ها شروع کنیم صحبت کردن، نمیدونم قراره که بیشتر تعامل داشته باشیم، قراره بیشتر بتونیم با هم دیگه فیلم بسازیم، کارهای فرهنگی کنیم. ولی این چیزی که برای من خیلی جالب تر میشه این وسط که میگم ما بارها شده توی این برنامه‌های گذشته‌مون اومدیم در این مورد صحبت زیاد کردیم که
تعداد افرادی که ولاگر هستن از روسیه و حتی از کشورهای دیگه داره در داخل ایران زیاد میشه و اینها مسلما خب میان کارهایی رو انجام میدن. شما خارجی باشی نمیتونی اون چیزی که دوست داری هم انجام بدی. مسلما یه سری آدم دارن شما رو چک میکنن. و خب امیرعلی تازه وقتی هم که میان دارن مثلا ایران رو پروموت میکنن، تبلیغ میکنن، میان یه چهره غیر واقعی از ایران دقیقاً مثلا میگم همین مثلا جاهایی میره که واقعا فقط افراد خاصی بهش به حال افراد طبقه بالای جامعه و افرادی که حالا به حال یک سری شاهزاده‌بنها دارن اونها بهش دسترسی دارن یا ازش استفاده میکنن. ولی خب این در یک چارچوب ماده به اصطلاح مشارکت جامعه راهبردیه که قراره بیان بگن آقا ما خیلی با هم دوستیم، ولی ما هممون میدونیم آقا روسیه در نهایت میخواد استفاده خودشو بکنه، مثلا از کشوری که بحران زده است مثل ایران الان داره استفاده داره، به هر حال داره یک این وسط میتونه شما چه میدونم میتونه با هم این یک کاوری باشه در اصل که زیرش پشتش یه عالم اتفاق دیگه داره میفته. ولی میخوام بگم ببین ما داریم از طریق فرهنگ داریم یک سری کارها انجام آخه بعد میدونی من سوالم اینجاست چیه؟ جمهوری اسلامی این همه هی زد تو سر ما، هی گفت فرهنگ غربی و نیاریم، فرهنگ غربی سازی نشه کشور فلان بهمان، ولی از اون ور خب اگه فرهنگ غربی اوکی نیست ولی فرهنگ یه جای دیگه که شما حالا مثلا باش خوبین اوکی اگه بیاد تو ایران. آره دیگه مدل اسلامی کردنش دیگه. مثلا خب ببین این فستیوال داره اجرا میشه، از دیشب داره انجام میشه در تهران و اصفهان هستش و این خانم ولاگری که خب من دنبالش میکنم ایشون خب به خیلی سعی میکنه، خیلی قشنگ فارسی حرف میزنه، پروموت کنه این قضیه رو و خب داره میگه که در تهران ما داریم شروع میکنیم، بیاید در اصفهان ما قراره با هم دیگه همه باشیم و در جایی داره این اتفاق میفته که در خود کشور ایران حکومت جمهوری اسلامی داره سرکوب میکنه زنانشو، داره سانسور میکنه مردم خودشو و به این راحتی داره این کار میکنه. و بعد کاری تازه شما فراموش نکن، کارهایی هستش که ما خودمون در گذشته شرایطش فراهم کرده بودیم مثل جشن هنر شیراز که در اون گذشته خارجی ها بیان خودشون اینطوری معرفی کنن، پروموت کنن و ما ایران رو پروموت میکردیم به عنوان یک سمبل نماد فرهنگی و تاریخی دنیا و تمام کشورها میادن اونجا خودشون این کارا رو انجام میدن. حالا یه طوری دیگه شده. این ویدیو یک ویدیو کوتاهی هستش که این خانم ویکتوریا توضیحی میده در این مورد. مثلا کلیپ کوتاه فوق العاده است، فوق العاده است واقعا. دمت گرم. منی که فارسیم کلی خوب واقعا لاغر شده، فارسیش اون بهتره. آره شما یه شبه که نمیتونی فارسی یاد بگیری. مشخصه یک پروژه‌ایه که شما حالا اکثرشون میبینید که ما فرهنگ فارسی رو دوست داریم. نگاه کنیم این ویدیو رو همینجا. سلام. فردا شب چیکار می‌کنی؟ پس فردا چی؟ اگر برنامه خاصی ندارید برای این هفته، من شما را دعوت میکنم هفته فرهنگ روسیه در ایران، هم در تهران هم در اصفهان. ببین یه چیزی میخوام بگم. ببین اگه مثلا اگه ما الان وضعیت ایران یک وضعیت نرمالی داشت، آدم باید از برگزاری همچین استقبال میکرد. چقدر قشنگ، چقدر جالب، چقدر خوب که ما با کشورهای دیگه داریم. یعنی که اصلا خودت همچین فستیوالی به راه مینداختی و بقیه رو دعوت میکردی. ولی وقتی که میدونی که پشت قضیه چیه، وقتی میدونی که خب اینا همش در راستای اون زد و بنداییه که خب حالا چی بهش میگن، یارکشیاییه که توی دنیا داره انجام میشه و در نهایت این شاید چی میگن نوک کوه یخ باشه که ته زیر بقیهش زیر آبه و ما بقیهش رو نمیبینیم. این میتونست چیز خوبی باشه در صورتی که ما مثلا نمیدونستیم که روسیه در گذشته همیشه تاریخچش با ایران همچین چیز خوبی میدونم. حالا اینا رو داشته باشه، شما نگاه کن این رویداد داره زمانی اتفاق میفته که در داخل خود کشور ایران داره صنایع دستیش، هنرهای دستی ایران هیچ حمایتی نمیشه، ولی از این ور شما به هر حال هم بودجه به حوالی پولی ریخته میشه، این واسه همچین مراسم برگزار میکنی و داری اینو برای یک کشور دیگه برگزار میکنی و داری این شرایط رو فراهم میکنی. یعنی حتی اگه اون کشورم به حال اسپانسر داشته باشه، پول بدن هر چی، و شما داری شرایط رو براشون فراهم میکنی. و یه چیزی جالب دیگه، در یک کنفرانس خبری که بوده این دیشب،
سید علی صالحی در نشست خبری وزرای فرهنگ روسیه ایران، ایشون میان صحبت میکنن که ما باید مد و لباس اولویت مهم گسترش روابط فرهنگی بین دو کشور چادر میخوان بهشون صادر کنن؟ نه ولی آخه من اینو همین و اینکه میگن تاکید میکنن ما باید در پروژه های سینمایی با همدیگه بیشتر تعامل داشته باشیم و در این زمانیه. سوالم اینه که وقتی میگه غربی سازی نکنیم روسی سازی بکنیم اوکیه؟ من فکر کنم این زمانی الان کلا اینا فقط مشکلشون با فرهنگ خود ایرانیه. ببین تمام میدونیم دیگه، ولی من میگم این زمانی داره اتفاق میفته که دو تا کشور به حال در بحران هستن. روسیه هم از اون ور تو بحرانی برای خودش، ولی ایران هم در یک بحران. ایران تو بحرانی که هست روسیه توی بلند مدت منافع کشور منو که در نظر نمیگیره، اون منافع خودش رو فقط در نظر میگیره و الان داره از ایران به نظر من استفاده میکنه واسه اینکه یک ابزاری باشه براش که بتونه قدرت خودش رو تقویت بکنه. آره دیگه، خب باید بکنه، کشور خودشه، برای خودش داره کار میکنه. مگه کدوم کشور دلش برای کشور من سوخته که اصلا شما دلت برای یک کشور دیگه میسوزه وقتی اسم ایران میون باشه؟ نه تمام شد. میسوزه ولی وقتی اسم ایران در میون نباشه و منافع منو به خطر نندازه به عنوان یک ایرانی، منافع کشور منو بهتری. نه وقتی برای اسم کشور خودته آره دیگه، ولی خب آدم این وسط میاد قضاوت میکنه که چه افرادی واقعا دارن این استفاده رو میکنن و دارن مردم کشور خودشون رو بیشتر سرکوب میکنن و حالا در قالب یک سری فستیوال های کوچولو میان به قول معروف میگن که ببین چقدر آزادی است. بلاگرها هم همین کار دارن میکنن، به راحتی میان نشون میدن همونجوری که خود گفتی چه غذاهایی چه رستوران‌هایی. اصلا مردم ایران همینجوری زندگی میکنن در صورتی که شاید 1% جامعه دارن اونطوری زندگی میکنن. به حال گفتیم که اینم بهتون بگیم و حالا اگه خبرهای دیگه بیشتر باشه حتما بهتون اطلاع خواهیم داد. یک چیزی من جدید پیدا کردم و دیدم و برام خیلی جالب بود و ناراحت کننده از این نظر که چقدر ماها با هم دیگه نقطه مشترک میتونیم داشته باشیم. میخوام بهت بگم این چیزی که الان میخوای بگی شاید آینده ایران باشه واقعا. یک جورایی بوده ولی بچه‌های ایران واقعا میگم بالا خودشون یه جوری تونستن این موضوع دور بزنن و هنوز این اتفاق نیفتاده خوشبختانه. ولی در کره شمالی من داشتم یه ویدیویی رو نگاه میکردم، BBC جهانی یک گزارشی رو رفته و تونستن یک تلفنی رو، گوشی موبایلی رو از داخل کره شمالی بیارن بیرون و تازه برای اولین بار بفهمن که مردم کره شمالی دارن با چه چیزی به قول معروف زندگی میکنن، روزمرهشون هستش. بله. و نشون میده که دولت و مقامات کره شمالی چطوری دارن این کار انجام میدن و مخصوصا به خاطر اون اتفاقی در کره جنوبی میفته. کره جنوبی همش داره میگه آقا ببین ما چقدر پول داریم، چقدر زندگی شیکی داریم، سریال هایی میسازیم و اون کره شمالی میاد میگه نه اصلا نمیتونید شما اینا رو ببینید. واسه تو از کره جنوبی تمام این سریال ها اینا به قول معروف قاچاقی وارد کره شمالی میشه دیگه. حالا اتفاقی میفته نشون میده که اپ های کره شمالی چطوری سانسور میکنن. مثلا طرف میاد مینویسه یک کلمه اسم اوپا که بیشتر الان نشون میده که بچه‌هایی که به عشقشون میخوان بگن به قول معروف کاپلا پارتنرها این حرفو به هم دیگه میزنن، ولی تا اونو میزنن اینجا یهو کلمه خودش اتومات عوض میشه و به اسم مثلا میاد اینطوری میادش و میگه فقط به عنوان دوست یا میگه فقط این کلمه رو شما میتونید به عنوان به برادر و خواهرت بگی. این یه سانسور و در لحظه این اتفاق میفته. یا یه کلمه که کره میخواد بنویسه کره جنوبی تا میرسه کره جنوبی میگه پاپت استیت. می‌دونی؟ و این قشنگ چیزی که این وسط داره میگه که آقا اینا دست نشاندن، اینا کسایی هستن که آره. و یه چیز اتفاق خیلی ترسناکه که نشون میده کره شمالی هر 5 دقیقه داره از گوشی‌های موبایل همه مردم کشورش عکس میگیره و اطلاع ذخیره میکنه. ای بابا. و میگه تنها کسانی میتونن این قفل رو باز کنن و اینا رو ببینن چی کار داری میکنی که مسئولای دولتی باشن، ربط داشته باشن به خود حکومت کره شمالی. و این من خودم وقتی داشتم نگاش میکردم یهو این برام تداعی شد که اگر یک زمانی اینترنت ملی که دارن دربارش صحبت میکنن یعنی که همه جا رو ببندن، بابا این اینترنت سوپر ملیه دیگه. یارو این میشه وقتی که جمهوری اسلامی واقعا امنیتیه، اینترنت امنیتی میشه. واقعا جمهوری اسلامی وقتی دوستاش در دنیا کره شمالی، روسیه، چین هستن و هیچ کی دیگه باش دوست نیست، بقیه کسایی که باش دوستن مثلا در لحظه است دیگه برای منافع خودشونه دیگه. این خیلی ترسناکه و من اینجوری بودم که اگر یک زمانی اتفاق بیفته جمهوری اسلامی واقعا همین رو میخواد در آخر انجام بده دیگه. و این فقط میگم برام جالب بود که ببینید شما هم
که در یک جایی که با دنیا قطع ارتباط کرده، چقدر که دنیا باش قطع ارتباط کرده، اون نکرده، اون میخواد باشه و دنیا میگه آقا تو اصلا نمیتونی با ما باشی چون اصلا خودت خواستی. ببین قشنگ یه جوری انگار دستگاه امنیتی همه چی در انحصار دستگاه امنیتیه و تمام ابزارهای سرکوب دست دولته و کسایی که میتونن کنترلش بکنن و از این طریق دارن مردم رو قشنگ تو مشتشون گرفتن. بعد من یادمه که چند وقت پیشا یه خبرایی میومد بیرون از این که خب یه سریال رو راه میدن که بیاین برین، اگه دوست دارین بیاین برین از کره شمالی بازدید بکنین، ولی خب هی ویدیوهای مختلف میاد که انگار همه چی استیج شده است، از همه چی ستاپ شده از قبل، مثلا شما چیزایی رو فقط میبینی اونجا که برات گذاشتن که ببینی. تو یک رویدادی خیلی از آدم‌های ولاگرها رو فرستادن اونجا، از دنیا، از آمریکا بودن، از انگلیس بودن. من خودم چند تاشو میشینم بعضی موقع نگاه میکنم واقعا. از روسیه بودن. آره و جالبه، نه انگلیسی‌ها خیلی براشون جالب بود که رفته بود یه ولاگر خیلی معروفیشون هم هستش و نشون میداد که چه اتفاقی داره اونجا میفته و همون چیزی که الان میگی مثلا وارد مثلا شاپینگ ماله میشی میبینی فقط مثلا طرف داره پیتزا درست میکنه یا داره مثلا یه سوپ مخصوص درست میکنه ولی هیچ مشتری وجود نداره، فقط انگار ولی یه جوری دیده میشه که انگار حتی اگه مشتری‌ها هم که هستن اینا هم خودشون بازیگرن، یعنی گذاشته شدن که بیاد مثلا تو این صفحه وایسه الان از این پیتزا بگیره ببره، وگرنه مثلا چه میدونم چون چیزایی که شنیدیم میگن فقط یه سری مدل مو اونجا میتونی داشته باشی، فقط یه سری چیزایی که اصلا تو ذهن ما هم نمیگنجه، اما مثلا اینا رو برده بودنشون از آرایشگاه بازدید بکنن، موهاشون رو کوتاه کنن فلان، اینا همه ستاپ شده بوده و از قبل تعیین شده که اینا فقط مثل یه فیلم سینمایی خیلی بزرگ اینا برن تماشا بکنن اینو، اون چیزی که میخواد دولت رو برداشت بکنن و برن بیرون. That's it. آره واقعا. و میگم امیدوارم که میگم حالا این ویدیویی که ما نشون دادیم بهتون فقط یک گوشه بود، بله یک گوشه بودش که فقط به همه نشون بدیم که چه اتفاقی میتونه بیفته در جایی که واقعا بسته بشه و واقعا خیلی بخواد همه چیش امنیتی بشه. قبل از این که مهمان عزیزمون بیادش بشین اینجا کنارمون که تا چند دقیقه دیگه هستش، میخوام یک برنامه رو تبلیغشو بکنم که قرار هست همین جمعه پخش بشه ساعت 10 شب. برنامه هستش که واقعا زحمت کشیده شده روش، علی حمید و امین واقعا تلاش کردن و یک مستند فوق‌العاده‌ای رو درست کردن، ذوباهن آریامهر، و مستندی که ما تونستیم با آقای شیبانی صحبت بکنیم، سرپرست کارخانه ذوباهن اصفهان، و تصاویری پخش میشه در اینجا و خاطره‌ای از ایشون گفته میشه که بدون شک هر ایرانی اگه تماشاش بکنه به خودش میتونه افتخار بکنه در لحظه و حتی میتونه ناراحتش بکنه، مثل خیلی از اتفاقای دیگه که ما از گذشته میبینیم و الانمون رو داریم مقایسه میکنیم و ناراحت میشیم. این برنامه در یوتیوب من و تو آپلود شده زودتر از پخش تلویزیونی. هفته گذشته آپلود شد برای ممبرهای عزیز، برای من و تو فنز و من و تو سوپر فنز زودتر از پخش تلویزیونی، ولی از دیروز برای کل عموم باز شده. اگر الان نمیتونید تا جمعه صبر بکنید، حتما تشریف ببرید در یوتیوب من و تو این مستند فوق‌العاده رو تماشا کنید و ببینید پروژه بقول کلید خوردن صنعت مادر ایران از کجا شروع میشه و به چه جایی میرسه و چه رویاهایی براش هنوز وجود داشته و قرار بوده چه اتفاقای دیگه بیفته. یک کلیپ کوتاهی الان تماشا کنیم، برگردیم با مهمان برنامه اینجا ادامه خواهیم داد. اکنون ما از خود ذوباهن داریم و این دگرگونی عمیقی در چهره تکنولوژی میهن ما ایجاد خواهد کرد. ذوباهن آریامهر به دوران خجسته شاهنشاهی محمد رضا شاه پهلوی همچون راه آهن اعجازآسای رضا شاه بزرگ برای همیشه در صفحات طلایی تاریخ ایران جاودان خواهد ماند. دوراندیشی و کیاست شهریار متفکر
و بیدار دل درآمد نفت طلای سیاه ایران را به جلوه خون در شریانهای اقتصاد و طرحهای عظیم سازندگی ملی به حرکت در می‌آورند. زوباهن آریامهر دستاوردهای شخص شاهنشاه آریامهر خدمت بزرگی کردن، بسیار بزرگ. اون حمایت اگر نبود اصلا امکان این که به وجود بیاد نبود. دورنمای صنعتی امروز ایران با خورشیدهای تابان ذوب‌آهن روشن می شود. خیلی وقتی باید کردم 3 بعد نصف از دفتر می اومدم بیرون، ساعت 7 صبح سر کار بودم. کار. یه لغت رو خیلی زود بهش مسلط شدم. روز 100 تا تلفنی که به من میشد فلان کار بکنیم، فوری. این در پایان ایستاده مغرور سخن از آغاز و از گام‌هایی میگوید که ایران بزرگ به سوی بزرگی و شکوه برمی‌دارد، چرا که نیروی آفرینش را در عضلات دست و پایش دارد و کوره خورشید را در چشمانش. مطالعات زمین شناسی شروع شده بود، به تدریج معدن پیدا می‌شد. زیر تمام کویر ایران سفره‌های زغالسنگ بود. بعد از چین بزرگترین ذخایر زغالسنگ دنیا رو داشتیم. البته مرغوبیت زغال اروپا رو نداشت. مال ما مال دوران سوم بود. از نظر مواد اولیه مثلا نداشتیم. از نظر هوش ایرانی آدم با هوشی بود. وقتی امنیت کاری داشت کار میکرد. یه مملکتی شروع کرده بود یه کاری رو. تازه شاهنشاه دیده بودن خب در صنایع فولاد 200 سال 300 سال از دنیا عقبیم، ولی این اگر شروع کنیم دیگه عقب نخواهیم بود، با دنیا جلو میریم. و این دست‌های سازنده، این پولادهای آب دیده که با پولاد می جنگند، در پی این آرزویند که ندانم کاری ویرانی به بار نیاورد و کاردانی ایران را در شتاب سالمش به سوی صنعتی شدن یاری دهد، چرا که اینک زمانه دیگر است و فصلی دیگر. یکی از خواهرزاده‌های من میگو که به هر حال بعد از 10-15 سال مردم یادشون خواهد رفت که شما چه زحمتی کشیدید، ولی بعد از شما آدمایی اومدن سرکار که حالا مردم شما رو فراموش نخواهند کرد. بله. درود بر شما. خیلی خوش اومدید نامیتو عزیز. خیلی ممنون دعوتم کردین. مرسی از شما که اومدی واقعا. بله، من اول برنامه توضیح دادم ولی یه بار دیگه توضیح میدم. نامیتو عزیز فکر میکنم خیلی هم میشناسنش، دیجی محبوب بین المللی ایرانی لطف دارین. که بله من خودم تا حالا برنامه‌هاشو از قبلا هم رفتم. منم اومدم خدایی. آره با امیرعلی با هم بودیم اتفاقا پارسال. که یک سبک میتونم بگم یکی از اولین کسانی بودی که موزیک دیپ هاوس و تکنو رو با موزیک ایرانی میکس کردی یه جورایی، درسته؟ درسته. اولش هم اصلا چیز نبودش، مثلا خودم بخوام از درونم یه جوری اومده بیرون، یعنی بعداً اصلا یعنی هیچ وقت چیزشو نداشتی مثلا بگی من میخوام حتما دیجی بشم یا یه دفعه شد؟ نه دیجینگ هم که اصلا ربطی نداشت، من خیلی سال پیش میرسیم به اون. آره. ولی من 2 تا کار میکنم، یکی دیجینگ یکیش میوزیک پروداکشنه. یعنی اون میوزیک پروداکشنه حالا درست یعنی پرودیوسری. آره پرودیوسرم. بله. و این اولش بعدن که نگاه کردم از همون اول یه المانای ایرانی اورینتال توش بوده بدونی که زیاد فکر بکنم.
دربارش. یعنی این دوتا دنیایی که توشون بزرگ شدم و همیشه یه جوری میکس کردم بدون اینکه واقعا تصمیم گرفته باشم. حالا قبل از اینکه بریم سراغ موزیکت، حالا یه توضیح کوچیکی منم دادم و خودت هم یکم توضیح دادی، ولی یکم کلا خودت بگو چیکار میکنی؟ کی از ایران اومدی مثلا بیرون؟ درس چی خوندی؟ کی شروع کردی؟ درس زیاد نخوندم. نخوندی؟ چرا که چه اشکال داره؟ من 1985 اومدم آلمان. میشه چه سالی فارسیشو بلدی؟ 60 الان من به شما میگم 64 63 آگوست بودش. تابستون بودش. هیچ ایدی هم نداشتم که قراره برم. یعنی مامانم اینا تصمیم گرفته بودن بدون که به شما اطلاع بدن. به من بگم و گفتن هفته دیگه داری میری. ای بابا هفته دیگه. منم اصلا نمیخواستم، حالم خیلی خوب بود، یعنی اصلا نمیخواستم برم. خیلی هم سخت بود اوایلش. یعنی چی شد که اصلا همچین تصمیمی گرفتش؟ یعنی به خاطر شرایط می‌خواستن یه آینده بهتری برام درست کنن. یعنی چند سالت بود اون موقع؟ 13 سال، نزدیک به 14 بودم. ولی خب یه شوک عجیبی بودش اولش. بعد اومدم آلمان و رفتم مدرسه. اولش اوکی بود، بیشتر فوکوس روی آلمانی یاد گرفتن بودش برام. یعنی مثلا کلاس هفتم دوباره رفتم و بهم گفتن فقط آلمانی تو بهت مثلا باید خوب بکنی. آره و اونم خوب. من بعد از 2 سال مثل آلمانی حرف می‌زدم. یعنی انقدر دایم سختگیر بود که از هر ولی البته به نفعم بود دیگه. یعنی واقعا یعنی شما با من صحبت کنید دم تلفن یا آلمانی نمیفهمم، خارجی نیستم. الان یکم برام آلمانی بگو. Was soll ich denn sagen? من الان فهمیدم ولی نمیخوام جلوی بینندگانم بگم. Du musst mal ein bisschen nach Berlin kommen, ein bisschen حالا این تجربه مهاجرتت چه تأثیری روی شخصیتت، اصلا کلا مسیر زندگیت و کارت داشته؟ خب من میتونم بهت بگم که چند سال پیش به این نتیجه رسیدم که این باعث شد که من یه خیلی مدت طولانی people pleaser بشم. یعنی سعی میکردم همیشه همه رو راضی نگه دارم، خدا نکرده بهشون بخوره. برای اینکه مثلا میری آلمان اولا به خارجی ها زیاد خوب نگاه نمیکنن. یعنی حتی اون زمان قدیم اون زمان خیلی بدتر بود. خیلی بدتر بود. الان خیلی اوکی شدن. حالا باز این مثلا این refugee crisis که اومد دوباره اتفاقایی افتاد، ولی اون موقعی که اومدن اصلا یه مشکل که هستش اینجا تو مثلا خارجی زیاد داری دیگه. بله آلمان اینطوری نیست. همه بلوندن و تو خیابون راه میده این مشخص میشه سریعا. ولی اون زمان دیگه الان که یکم خیلی مثل اینجا شده دیگه. الان برلین اینجوری شده. یعنی همه جام اینجوری نیست. الان که میدونی که فار رایت ها خیلی زیاد شدن و اینو می‌خواستم بگم. تأثیری که گذاشت مسیر زندگی. آره اینو بعداً فهمیدم که خیلی هم سخته، برای اینکه وقتی همیشه به آدما لطف میکنی فکر میکنن دیوونه ای یا این خنگه میشه سرش کلاه گذاشت و از میتونن سوء استفاده کنن و منم اینو تا یه مرزی میرم بعد دیگه قاطی میکنم. ای بابا. حالا تبریک میگم چون من دقیقاً تو مایک بگو، خدا رو شکر کسی نشنید. چرا شنید؟ از این مایک اومد. خب من پیشنهاد میکنم که واسه اینکه بینندگانمون که حالا با تو آشنا نیستن بریم یه تیکه از موزیکات. ببین تو دیجی میکنی ولی من چند تا از کارهای دیجی تو خودم دیجی کردم چسبوندم. نه بابا دیجی میکنی؟ حالا الان مشخص میشه. همین الان مشخص. خلاصه بریم بشنویم و برگردیم بیشتر باهات صحبت کنیم. این مغز مرا پر مشغله کن، این مغز مرا پر مشغله کن.
شمشیر با قلم میخوای بری به جنگ دیر خیلی باحال خدایش. اصلا الان من همین الان دارم خودم رو میبینم تو شرایط واقعا خودم میبینم اصلا میگم این چیکار داره میکنه. الان اعتماد داشتیم یه چیزی توضیح میدادی به ما که میگفتی که این تو این اجرا مخصوصا حالت بد بوده. این اجرا من اینجا خودم رو میبینم اصلا باورم نمیشه که دارم میپرم بالا پایین. من یه این ایونت خودم بود با منیجرم اردلان، اولین ایونتمون بود که خودمون گذاشتیم تو تورنتو. و من یه پرواز خیلی شیک داشتم از برلین به تورنتو. چه از شیک منظورته؟ یعنی اتفاق من اون وقت ببین تو برلین رفتم دم گیت، اومدم چیز سوار هواپیما شدم، گفتن کنسل شد و اینا. تا برسم تورنتو پدرم در اومد، 40 ساعت تو راه بودم و قبل از این اتفاق نزدیک بود اصلا قش کنم، نه خوابیده بودم نه غذا خوردم. دیگه یه اتفاقات این شکلی پیش میاد. حالا برامون بگو ببینم چی شد که اصلا شروع کردی به کار دیجی؟ حالا من یه ویدیویی هم دارم ازت، از خودت هم گرفتم. میدونم دقیقاً این ویدیو مال اون سالیه که کار دیجی رو شروع کردی و اگه بتونیم الان ببینیمش خودت شاید میخوام بدونم که چی شد اول که کار دیجی رو شروع کردی، چه سالی بود و این ویدیویی هم که حالا همینطور که داری صحبت میکنی میاد رو حرفات، میتونی راجبش توضیح بدی واسمون؟ ببین من 1989 نوامبر 1989 شروع کردم دیجی، که همزمانم دیوار برلین اومد پایین و دلیلش اصلا این بودش که اون موقع اصلا کریر نبود دیجینگ. یعنی مثلا فکر نمی‌کردم که بعداً قراره مثلا برم این ور اون ور. فقط اون کلابی که میرفتم حوصله‌ام از موزیک خیلی سر رفته بود که اینا همین یه لحظه میونه کلمات بگم خودت اون پایین موفقریه مو داشتم. خیلی مو داشتم. خیلی جالبه برای من در همچین روزی همچین اتفاقی اونجا بودی. یعنی و این فکر کنم از تلویزیون خود آلمان آره آره. خب خلاص تصویر مال آرتس یا تصویر کسی؟ آره یکی گرفته و فرستاده و اینا. به من میگفتی. گفته بودم به الان کانالمون. نه ولی فکر نمی‌کنم اینجا مشکلی بود. نه اوکیه. به حال نه صحبت می‌کنم، ما این اجازه رو میگیم فقط حال ببخشید مثلا. ببین داستان این بودش که من یه کلاب میرفتم، اون وقت اینا همیشه یه جور موزیک، مثلا مایکل جکسون که میذاشتم من یه نیم ساعت می‌نوشتم داستان چی میشه. من میگفتم تو رو خدا حداقل این اوردرش رو عوض کنی که من دیگه حالم به هم نخوره. گفتن نه ما اینو کسی نمیفهمه، مردم حالیشون نمیشه و اینا. و انقدر رفتم رو مخشون که اجازه دادن من برم، مثلا یکیشون بهم نشون داد چجوری دیجی کنی که وقتی 18 سالم شد رفتم خودت بیا انجام بده اگه خیلی بلدی. اون وقت من با عشقم رفتم توش، یعنی میرفتم واقعا مثلا به جای اینکه میگم درس نخوندم هی میرفتم تو کلاب. آره ببین درس نخوندنه داری میگی، به نظر من شما الان یه آدم موفقی هستی و همه افرادی که به هر حال ما ایرانی کلا اینطوریم که از بچگی همش بهمون میگن باید فقط 2-3 تا شغله که باید این کارا باشی، ولی هیچ وقت به این فکر نمی‌کنیم که آقا یک جامعه خیلی خوب باشه و بدرخشه. یک جامعه به همه چی نیاز داره. بله. و شما میتونی هر کاری رو انجام بدی و موفق ترین اون کار باشی که نه واقعا میگم من موفق ترین و اینا زیاد یکم مشکل نه ولی هم که بهترین خودت باشی. بهترین خودم. منظورم اون اصلا منظور من همون. آره
و وقتی که آدم میاد برنامه‌ت، خب من اومدم برنامه‌ت دفعه قبل، البته این دفعه هنوز نیومده دیگه، این حسه هستش که خب میبینی وقتی این همه جمعیت اومده اونجا و همه ارتباط برقرار میکنن با کارت، همه اصلا میبینیش قشنگ رفتن توی یک حالی که دارن لذت میبرن، فوق‌العاده است دیگه. خیلی. و این فکر کنم مهمترین چیزی که میتونی ازش بخواید، از زندگی بخواید. آره این واقعا من یه شانس آوردم که مدرسه رو انداختم کنار و رفتی دنبال اون چیزی که میخواستم. هیچ وقتم پشیمون نشدم. یعنی خب یه سوال، ببین خودت گفتی که از همون اول بدون اینکه بدونی ناخودآگاه المانای ایرانی رو تو کارات می آوردی. اول که از کی دیگه تصمیم گرفتی که بری تو این کار و این سبکت بشه؟ دوم این که مثلا همون اول که شروع کردی المانای ایرانی و موسیقی ایرانی رو میکس کردی توی کارات، مثلا مخاطبای خارجی براشون عجیب نبود یا مثلا واکنششون چطوری بود به این موضوع؟ من از همون 1989 دیگه با ایرانی رفتی؟ نه اون موقعی که مثلا پاپ میوزیک اینترنشنال میذاشتم 4 سال بعد رفتم خیلی عمیق توی تکنو تو هاوس و اینا. یعنی من مثلا بعضی وقتا 8 تا 12 ساعت 13 ساعت با وینل پلی میکردم بدون وقفه، بدون بریک. یعنی نه اینو برام مهمه، نه مشروب نه مواد. یعنی واقعا از اون هایی که موزیک بهت میده استفاده میکردم. و حالا این چیز بعدن هم که شروع کردم میوزیک پروداکشن، میگم اولش زیاد عمدن میگن دیگه، عمدن نبودش که بخوام چیز ایرانی رو بیارم توش، ولی مثلا فکر کنم 2018 بود شوهر خواهرم سرطان گرفت، مرد متاسفانه. مرسی. و خواهرام توی رسم خاک سپاریش گل سنگم رو خوندن. وقت من همونجا بردمشون توی اتاق با آیفونم دوباره صداشون رو ضبط کردم. پس این گل سنگمت که انقدر معروفه صدای خواهرامه که با آیفونم ضبط شده. یعنی ما اصلا بهم یکم نگاه می‌کردن این چی میخواد از دست ما. خیلی خوبه. و من خودم دارمش روی پلیلیستم دارم اون گل سنگم. اون غمی که تو صداشون بود و میخواستم سیو کنم. سیوش کنی. و اینو حالا این آهنگ رفت نمبر 1 الکترونیکا شد برای 6 ماه تو بیتپورت که ایرانی‌ها نمیرن اونجا خرید کنن، خارجی‌ها میخرن. یعنی ایرانی‌ها چون کردیت کارت ندارن و یعنی این تو برنینگ من سابو پلیش کرده بود، همه اصلا خیلی معروف شده بود این ترک بدون اینکه بدونن چی میخونن. چقدر جالب و چقدر ارزشمنده وقتی که نگاه می‌کنی می‌بینی یه المانی، یه چیزی از فرهنگ ایرانی توی دنیا به نام نیک، به خوبی معروف میشه و مثلا دیگران باش ارتباط برقرار میکنن، بهش علاقه پیدا میکنن. فکر کردم این داشتی میگه نه پیداش کردم، نمیدونستم میتونم بذار اینجوری من میخواستم بذارمش بعد دیگه برو. نه آهنگ خودت دیگه بابا. خیلی خوبه. من فکر کنم دو تا خواهرم با همزمان توی یه آیفون خوندن. بذاریم گوش کنیم. بذار همینجوری بک‌گراند بمونه. چی بگم از دلت. صداتون بد نیست. آره آهنگ بعدی تو با آیفونت بیار من ضبط کن. چقدر جالب. حالا یه چیزی بهتون بگم، این جریان آیفون من بعداً هم بازم بهشون گفتم توی تلفنتون بخونین بفرستین. این یه داستانی که میخوام همه کسایی که موزیک درست میکنن یکم گوش بدن. من که خیلی هم منتظرن که یه چیز پرفکتی پیش بیاد. من باید برم استودیوی آنچنانی، بهترین دستگاه ها رو اگه نداشته باشم نمیتونم. اصلا اینطوری نیست، باید بری درست کنی. فقط باید بری تو پروداکشن با هر امکاناتی که داری. هر امکاناتی. به من 2 تا کبریت هم بگی برات موزیک درست میکنم. یعنی این از نمیگم حالا من شاهکارم ولی این پررویشو دارم که برم
این از اون چیزی که دارم استفاده کنم، حالا شاید بشه بعد بهتر از اون درست کرد، ولی اون بهترین کاری که در اون لحظه میتونم بکنم با همون امکانات. و اکثرا اون کاری که همون اول آدم به فکرش میرسه اگه انجامش بده میتونه بهترین بشه تا اینکه به قول خودت بخوای خیلی پرفکت بکنی. آره، چون بعضی موقع که میای بشینی همه چی رو به نحو احسن انجام بدی، شاید اصلا دیگه انجامش ندی، به خاطر اینکه اینقدر من خیلی آدم‌ها اینجوری میشناسم واقعا، در هر کاری فقط این کار در هر کاری. حالا مثلا خاطره خنده‌دار یا مثلا عجیب غریبی چیزی روی استیج سالا واسات اتفاق افتاده؟ خیلی زیاد. من میگم خیلی تور تو دنیا زدم و مثلا یه اتفاقی که یه دفعه تو برلین افتاد، توی لاف پرید بودش و به من نمیدونم میشناسی لاف پرید، مثلا حدود 1 میلیون نفر میبادن با هم دیگه پارتی میکردن تو خیابون و همه بعدش کلی پارتی بود. یه فستیوالی که همیشه تو خیابون. آره مثلا یا آخر هفته اصلا همه جا پارتی. بعد من زمانم 10 تا 12 بود که گفتم آخه 10 کسی نمیاد، همه هنوز پارتی هن. قشنگ یادم موقعا با وینل کار میکردم، داشتم مثلا به یه چیزی گوش میدم، دیدم یه پروموتر دوید اومد، فقط این فیدره رو برد بالا، گفت همه دارن میان. من یه موزیک خیلی بنگینگ درها رو واز کردم. ببین میگم تو 5 دقیقه 1500 نفر اومدن تو. ای بابا، همه اینجوری اومدن تو. اون بعد برگشت بهم گفت این بغل یکی داره بچه به دنیا میاره، حامله بود. آخه حامله و همه چی درست رفت جلو. آره اوکی بود. خب بعد چی شد؟ به دنیا آورد؟ به دنیا آورد. تا حالا شده چه جای خوبی بچه بود. آره این بچه سرنوشت اصلا از همون اول پارتی به دنیا آمد. مثلا بچگی داشته شادی می‌کرد. اینجوری اومده بیرون بچه. آره واقعا. تا حالا شده به یک جایی برسی تو کارت که بگی آقا دیگه خسته شدم، نمیخوام این انجام بدم؟ من اصلا نه، این ندارم. خوشبخت باشی که این اتفاق براش این اصلا ندارم. یعنی خیلی سختی کشیدم. یعنی من تو این بیشتر از 30 و چند سال مثلا 4 بار خوردم زمین کاملا، یعنی نابود شدم، بعد خودم رو دوباره کشیدم بالا، برای اینکه واقعا عشقمه. یعنی دیجینگ حتی بیشتر از میوزیک پروداکشن. یعنی این به چه دلیل دیجی بیشتر از موزیک پروداکشن؟ ببین 2 تا چیز، چون هر دو تا رو داری بازم خلق میکنی به حال کاری رو. آره به هم دیگه خیلی ربط دارن. آره. خب یه جورایی، ولی ببین تو وقتی موزیک درست میکنی یهو مثلا 10 سال بعد یکی میاد میگه چه میدونم من با این موزیک داشتم گوش میدادم، یکی اینو واقعا یکی بهم گفته، یکی اومد گفت این چه موزیکی، آخرش با هم ازدواج میکنن این دوتا. خب مثلا این یه چیزای عجیبیه که ولی دیجی که میکنی همون لحظه بهت فیدبک میدن، حالا خوب و بد. یه خوبه وقتی همه دست بالاه یعنی خوبه. آره یعنی ولی من حالا یه آدم خیلی خوشبختی ام که بعد از این همه سال هنوز مردم موزیکمو دوست دارن گوش بدن. یعنی این میتونست خیلی یه جا دیگه هم بره که مثلا این کیه دیگه، مثلا چیکار داره میکنه. که بالاخره استعدادشو داشتی و وقتی استعداد داشته باشی مردم هم استقبال. حالا بگو ببینم خودت چه موسیقی، چه سبک موسیقی گوش میدی یا چه خواننده‌ای مثلا دوست داری؟ من همه جور موزیک گوش میدم. اگه بخوام مثلا یه بند رو انتخاب کنم که تا ابد گوش بدم میشه مسیو اتک. اوکی. با کسی دوست داری اجرا داشته باشی؟ یعنی با یک شخصی که میگی من یک آرزومه یه روزی با اینا اون کار انجام بدم. با مسیو اتک. خیلی عاشقشونم. یعنی من هر دفعه میان میرم و عشق و حال. یعنی از همه جور مثلا خیلی موزیک تایملسی درست میکنه. یعنی یه موزیکی که به نظرم 20 سال دیگه هم گوش بدی همون ابهت رو داره که اولش داشت. حالا بگو ببینم اگه دیجی نمی شدی چه کار دیگه انجام میدادی؟ مجبوری ببین. و بعدش من یه سوال آخر میپرسم بعدی. اینا یه دفعه چند وقت پیش ازم پرسید یه جواب دیگه فکر کنم دادم، ولی استرونات به نظرم خیلی چیز جالبی میشه. فضانورد خیلی، یعنی بعدم نمیاد. حالا به عنوان سوال آخر
برنامه آینده لندن قراره که 2 روز دیگه، یعنی روز جمعه برنامه داشته باشی و نووا پارک هستش. و بعدش کجا هستی؟ بعدش هم شنبه شب میرم منچستر برای این الان توری اروپا شروع شده یا شروع کرده بودی تور دیگه؟ آره ما الان همینجوری داریم ادامه میدیم. من که سپتامبر میرم آمریکا و کانادا اینا انجام میدی. بعد الان قبلش هم استرالیا، سالا این وسط داریم اروپا رو پس جمعه هوا خوبه. تابستون اروپا توی پارک رویال اونجا قراره که اجرا داشته باشیم. وقت داریم من یه سوال دیگه هم بپرسم؟ خیلی کوچیک میخوام ازت بپرسم که من یه جا خوندم نقاشی هم میکشیدی. بله. نمایشگاه اینا هم داشتی؟ داشتم تو برلین. یه اتفاقی که افتاد هیچ کس هیچی البته به من ربطی نداشت، اینو بهتون بگم. مشکل من نبود که نخریدم. یعنی اصلا همه کسایی که اونجا نقاشیشون گذاشته بودن کسی نخرید. برای اینکه برلینیا پول ندارن. فقط یکی از نقاشیامون دزدیدن. بازم خوبه، حداقل علاقه داشتن به نقاشی، مثل اینکه پولشون نداشتن. این دفعه بعد بیا یه برنامه بذار که هم نقاشیاتو بتونی نشون بدی یک جای خیلی بزرگ و هم بتونی همزمان دیجی کنی. فکر نکنم مثلا کراودی که میرن پارتی کنن. چرا می انجام میدی؟ آقا من خودم میام مثلا اسپانسرش میشم. نه امیدوارم یه روزی به اونجا برسم. میرسی. این پنکر رو میبینی اینجا من گذاشتم. بله. خواستم بگم که من گرمم بود. یه زمانی شما دارین میبینید یا تعجب نکنید چون اول برنامه نبودش. نوکشم اینوری نکردم که هوای لندن صبح سرد بود. من اومدم بیرون گفتم این ایران من و تو بپوشم. الان اینجام جلو میکروفون پوشونده بود. ولی یهو اومدم دیدم خیلی گرمه. بچه‌ها لطف کردن پنکر آورد. گفتم وقت کسی شک نکنه این چیه اینجاست. آره دست بچه‌ها واقعا. مرسی واقعا دست همه. نامی توی عزیز خیلی خیلی ممنونم ازت که مهمونمون بودی. خیلی ممنون که من دعوت کردی. امیدوارم که همیشه موفق باشی و همینطور هم که خودت گفتی بهترین تو همیشه انجام بدی و خودت راضی باشی. مرسی. جمعه میبینمتون. امیدوارم همه رو میبینیم. خیلی خب از بینندگان عزیزمون هم همینجا کدوم دوربینیم؟ آره خدافظی بکنیم و بریم سراغ علی همدانی و تینا که اون طرف منتظرن تا برنامه رو برای شما ادامه بدن. ما همینجا خدافظی میکنیم. مرسی. سلام و شب بخیر. سلام شب بخیر. البته من فکر کنم 10مین باره که ما داریم با هم سلام علیک میکنیم. امیدوارم که روز تا اونجایی که میشده خوبی رو پشت سر گذاشته باشید. روز عجیبی شروع شد. صبح که بیدار شدیم دیدیم که سرانجام مجاهد کورکور به دست حکومت اسلامی به قتل رسید. این قتل حکومتی است که در ادبیات سیاسی بهش اعدام هم میگن. مجاهد کورکور از 1401 در زندان حکومت بود به اتهام عجیب نوشته بودن از عوامل فتنه. من داشتم میخوندم خبرها رو. بهش از جمله اتهام کشتن کیان پیرفلک رو زده بودن. اتهامی که البته خانواده پیرفلک اون رو رد میکنن و چه عجیب که تولد کیان پیرفلک هم بود مرتب رد کردن این ادعا رو و تولدش هم بود روزی که مجاهد کورکور رو اعدام کردن. تینا یک نکته‌ای که داشتم بهش فکر میکردم، هفته عجیب و غریبی گذشت از این جهت که ما اگر بیایم به 2 خط موازی نگاه بکنیم، یکی جریان‌هایی که در داخل کشور اتفاق افتاد و به موازاتش آنچه که در بیرون درباره وطن ما اتفاق افتاد، هر دو حاکی از یک جور آشفتگی و فروپاشی. در داخل شنبهمون با الهه حسین نژاد شروع شد، یک شنبهمون با ماجرای هانیه بهبودی، همینطور با ماجراهای پشت سر همه قتل زنان، بی برقی، بی آبی. در روزنامه مملکت نوشته بودن تابستان داغی منتظر اجاره نشین ها خواهد بود و به هر حال از هر جهت که نگاه بکنین یک ماجرا است. در بیرون حکومت داشت سعی میکرد که یک جوری ماستمالی بکنه بلکه بتونه بمونه و از زیر فشار وحشتناک بین المللی که به هر حال روش گذاشته شده نجات پیدا کنه. اما سناریو ظاهرا آنطور که نوشته شده پیش نرفت. همین حالا که با هم صحبت میکنیم نشست شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در حال برگزاری هستش. نشستی که پیش بینی میشه قطعنامه علیه جمهوری اسلامی به اتفاق آرا صادر بشه علیه برنامه هسته‌ای که کشورهای عضو این نشست و شورا اون رو مشکوک دونستند. در همین لحظاتی که با هم صحبت میکنیم و برنامه رو شما داشتین تماشا میکردید، وزیر دفاع آمریکا در سنای آمریکا گفت که
ایالات متحده آمریکا گمان میکنه جمهوری اسلامی مشغول ساختن بمب اتمی است. روزگار عجیبی است. اما اجازه بده از آنچه که اتفاق افتاد صحبت بکنیم. سوالها رو بذار من بگم. ما میخوایم درباره هر دو موضوعی که به شما گفتم صحبت بکنیم. یکی این سوال رو داشتیم با تینا صحبت میکردیم، نه تینا، که چرا وقتی یک اتفاقی مثل آنچه که امروز اتفاق افتاد، مجاهد کورکور اعدام شد، یا در شهرهای مثل ایزه ما دیدیم، در زاهدان ما دیدیم، به شکل فراگیر یک موضوعیه که میتونه به مقاومت ملی بدل بشه، اما آنچه که ما میبینیم یک جور همدلی ملی هست و پا از اون فراتر نمیذاره. این یک مسئله که لطفاً تماس بگیرید و به ما بگید که چی فکر میکنید، چاره چیه و چرا ما هنوز به اون نقطه جوش نرسیدیم. و نکته دومی که میخواستم با شما صحبت بکنم و بکنیم، آینده مذاکراتی هست که حکومت با امید آن شروع کرد که دست کم خبر درمانی به دادش برسه. همان خبر درد بی‌درمانی شد، به جان حکومت افتاد. همونطور که میدونید هر دو موضوع برنامه است. شماره تلفن رو میبینید 0044 1183 241 081. منتظر تماس تلفنی شما هستیم. تینا، از ایزه شروع بکنیم، از مجاهد کورکور. بله. که امروز به قتل رسید. اول از همه اجازه بده من درود بگم به همیهنانمون در ایران و همه عزیزانی که ما رو از طریق یوتیوب به صورت زنده دارن میبینن. این روتین من هستش. علی، از خانم ماندانوی سپاسگزاری میکنم بابت 50 هدیه عضویت که به عزیزانی که زنده از یوتیوب ما رو تماشا میکنن اهدا کردن، و همچنین ذبیح الله شاه محمدی سپاسگزارم از حمایت شما و همه عزیزانی که اینجا به من و علی همدانی درود فرستادید، سلام گرم دادید. هاسمیک عزیز، رامین سلیمی، سونیا، کیان، امین DSH، شیوا مقدم، آرمان رحمانی. عذر میخوام اگر که اسم همه رو نمیتونم بخونم، خیلی به ما محبت دارید، اما اجازه بده که برگردیم به موضوع اصلی، ایزه و شهر ایزه که برای من به خصوص یه جایگاه ویژه‌ای رو داره. دلم میخواد که راجع به ایزه هم صحبت کنیم. علی، وقتی ما از ایزه صحبت میکنیم این رو باید بگیم که یکی از مهمترین، یکی از شهرهایی هستش که محل سکونت یکی از ایرانگراترین ایلهای در ایران، ایل بختیاری هستش. ایل بختیاری که هر جایی که نام ایران و دفاع از ایران بوده در صف اول قرار گرفتن. و ایران مدرن در طول تاریخ ما. دقیقاً. یعنی شما اگر ما از انقلاب مشروطه صحبت می‌کنیم، ورود ایل بختیاری بود که به فتح تهران انجامید. حتی اگر که باز یه ذره مثال جلوتر بخوام بذارم، در همون فاجعه 57 فارغ از قضاوت سیاسی افراد از شخصیتی که میخوام بگم، اما کسی که در لحظات آخر قبول مسئولیت کرد در اون دوران از ایل بختیاری بود، آقای بختیار شاه. بله دقیقاً. و باز هم قیامی که به قیام شاهرخی یا نوژه معروف هستش، بسیاری از افسران و حتی غیر نظامیانی که در اون مشارکت کردن از ایل بختیاری و شهر ایزه بودن و بسیاری از اونهایی که اعدام شدن و جونشون رو از دست دادن. باز هم جلوتر میایم، مجاهد کورکور، ابوال کورکور قبل از مجاهد بود، کمر طهماسبی، پویا مولاییراد، محمود احمدی، سهراب احمدی. من نمیخوام اسم هیچ کدوم از این قهرمانان ملی که به باور من نامشون جاودانه شد در حافظه تاریخ ایران، نامشون جاودانه شد، به باور من قهرمان هستند و هیچ وقت دلم نمیخواد که بیام اینجا و بگم که جمهوری اسلامی یک قربانی دیگه از ما گرفت و رفت. خیر، جمهوری اسلامی نام یک نفر دیگر رو برای ما جاودان کرد که راهش ادامه خواهد داشت، علی. و اینها خب خیلی دیدم همیهنانمون به این موضوع اشاره کرده بودن که همزمان با زادروز کیان پیرفلک، جمهوری اسلامی برای اینکه یک دهنکجی به هر دو خانواده‌ای که ما دیدیم حتی مادر مجاهد در کنار مادر کیان پیرفلک قرار گرفتن و بر مزار کیان بودن و تصویری رو اونجا یه عکسی هم گرفتن و منتشر کردن. دهنکجی به اونها بود قبل از حتی
اینکه 40م نگار کورکور خواهر مجاهد برسه که بسیار هم تلاش کرد برای برادرش و در غربت در اثر سرطان جانش رو از دست داد و رفت. ولی برای من واقعا این نیست که من دلم نمیخواد که سوگواری کنم، میخوام یاد کنم از این عزیزان به عنوان یک قهرمانانی که راهشون ادامه داره. و همینطوری که گفتی چه سوالی امشب مهمتر از این پرسش که وقتی ما میدونیم، ببین من میدونم که هممیهنان ما بسیار ایران برشون مهمه علی. زمانی که آخرین مورد در مورد اظهار نظری بود که دونالد ترامپ راجع به خلیج فارس کرد و عزیزان ما رو واقعا آزرد، همه ایرانیایی که اینجا به برنامه زنگ میزدن و بعضیاشون اشک ریختن. اما ما نمیتونیم، برخورد ما نمیتونه با ایران برخورد انتخابی باشه. بچه های امثال مجاهد کورکور نه فرزندان ایرانن، برای ایران مبارزه کردن. نمیشه که اینقدر حساسیت برای ایران داشت اما در موارد این چنینی صرفاً یک همدلی کلامی یا نوشتاری کرد و ازش گذشت، یا حداقل سوگواری کرد و ازش گذشت. و پرسش منم از شما، من و علی، از همه شما عزیزان اینه که چرا وقتی یه مردمی مثل مردم شهر ایزه که واقعا مقاومت ملی میکنن برای ایران، وقتی همچین اتفاقی میفته از یک همبستگی همدلی فراتر نمیره و به یک همبستگی ملی، یه واکنش میدانی فراگیر اقدام ما به اونجا نمیرسه. یه چیزی برات تعریف کنم تینا، این همین الان که تو داشتی صحبت میکردی، این هفته‌ای که توش هستیم هفته‌ایه که برای من از نظر شخصی هفته عجیب و غریبیه. بماند چرا، اما برنامه صبحگاهی نه یه خاطره تلخ. اما من هرگز در جمهوری این دیسکلیمره، اینو دارم میگم که فردا حرف در نیارن. نه رأی دادم، نه رأی میدم، نه طرفدار هیچ کدوم از جناح‌های حکومت بوده و هستم. اما سال 1388 روزی که تصویر ندا آقا سلطان، تصویر مرگش جلوی دوربین منتشر شد، یادم دیدم، رفتم روی بالکن خونه وایستادم، بیرون رو که تماشا میکردم باورت نمیشه. خودم که میگم در عرض شاید 20 ثانیه از اون تجربه‌ای که اولین بار این ویدیو منتشر شد در تلویزیون، مردم خشمگین و همدیگر رو بغل میکنن، یعنی آدم ها از پله ها میومدن توی خیابون و این صحنه بود. و من همیشه از خودم این سوال رو میپرسم که این همدلی که الان بیشتر مجازی و آنلاین شده چرا نمود خیابانی بیشتر پیدا نمیکنه؟ چرا به یک واکنش ملی فراگیر، یه واکنش میدانی فراگیر، یه همچین مواردی اگه ایران برای ما مهمه؟ من فکر کنم در شهر ایزه ما تنها شعارهایی که شنیدیم همیشه برای ایران بوده به صورت تاریخی. اگر ایران مهمه، اگر ما میگیم که ما ملیگرا هستیم، خودمون رو در اون چارچوب تعریف میکنیم، اقدام و عملمون هم باید همراستا با همون چارچوب باشه. پرسش من علی از شما اینه که چرا صرفاً در حد همدلی و چرا به یک واکنش فراگیرتر تبدیل نشدیم؟ میدونی یه حدسی که من میزنم اینه که، یعنی داشتم فکر میکردم اینه که خب ما میدونیم که رژیم حکومت اسلامی مثل اغلب حکومت‌های دیکتاتوری توتالیتر میکشه. یعنی همه این رو میگن، ما بارها این سوال رو کردیم، آقا خبر نداری میکشه. بعد من برام جالب بود ببینم که مرگ معترضان، قتل حکومتی معترضان در طول تاریخ معاصر در کدوم کشورها بوده که باعث شده با وجود آنکه شهروندان میدونستن جانشان در خطر است، با چه حکومتی طرف هستند، قیام کردن. به هیچ عنوان هم من فکر نمی کنم که شرایط هر کشور مال خود همون کشور، به هیچ عنوان فکر نمی کنم که میتونیم کپی بکنیم مدل های مختلف رو، اما فکر می کنم میتونیم یاد بگیریم از تاریخ. مثلا دهه 1980 یا 60 خورشیدی 80 میلادی در شیلی، وقتی که زمان دیکتاتوری پینوشه بود، هزاران زندانی سیاسی اعدام شدن، اما یکیش
باعث چنان خیزشی شد که سرانجامش سقوط پینوشه بود که بسیار جالبه. در آفریقای جنوبی هم همینطور. وقتی که اعدام در زمان رژیم آپارتاید صورت گرفت، از جمله خیزش اعتراض درباره اون تبعیض‌ها بود، اما اون انقلاب و اون همبستگی درباره اعدام معترضان بود. در چین وحشتناک که ما میدونیم چه حکومت داره و حالا تو این سالها بهتر شده، همین اتفاق افتاده. یه بار دیگه من تلفن رو اعلام میکنم. شماره تلفن تازه‌ای رو برقرار کردیم برای شما که از داخل ایران میخواین با ما تماس بگیرید. بخشی از پول مالیاتی که شما دارین پرداخت میکنین از جیب شما برداشته میشه، صرف بلوک کردن شماره تلفن‌های این برنامه است. در نتیجه شماره تلفن تازه‌ای رو برقرار کردیم برای شما 0044 1245 331 027. تکرار میکنم 0044 1245 331 027. بسیار خوشحال خواهم شد اگر از شما هم میهنانم در ایزه بشنویم. بسیار دوست دارم صداتون رو در این روز بشنویم، در روزی که همشهری شما قربانی نشد، به قتل رسید توسط حکومت. علی، پیش از اینکه ادامه بدیم، من همین الان یک خبری که خوندم، البته پریسا حافظی که معمولا با رویترز کار میکنن، رئیس دفتر پیشین رویترز، بله دقیقاً، نوشتن که سفارت آمریکا در عراق بهش گفتن که سفارت رو تخلیه کنن به دلایل امنیتی. این رو مقامات امنیتی عراقی و همچنین منابع آمریکایی گفتن به این روزنامه نگار و این خبریه که قابل توجهه با توجه به اینکه شاخوشانه‌ای که میکشید حکومت اسلامی. و بله، امروز ما در بخش خبری هم گفتیم که وزیر دفاع جمهوری اسلامی مشخصاً و علناً امروز یک تهدید جدی رو کردش و خب الان من جزئیات این خبر رو نمیدونم تا اینجا. من اسوسییتد پرس رو روبروی خودم دارم. خبرگزاری اسوسییتد پرس به نقل از یک مقام آمریکایی گفته که این سفارت ایالات متحده آمریکا در منطقه سبز بغداد دستور داده که همه کارکنان غیر ضروری از سفارت خارج بشن. این منابع به خبرگزاری اسوسییتد پرس گفتن که دلیل این دستور در پی بالا گرفتن تنش‌ها و هشدارهای امنیتی هستش. عرض کنم خدمت شما که در برنامه خبری خود ما بود که وزیر دفاع دولت پزشکیان شاخوشانه کشیده بود و گفته بود که اخیراً موشکی رو آزمایش کردن و آماده هستند تا تمام کشورهایی که میزبانی میکنن پایگاه‌های نظامی آمریکا رو مورد هدف قرار بدن. خبرگزاری رویترز هم همونطور که تینا به شما گفت به نقل از یک مقام ارشد عراقی و یک دیپلمات آمریکایی نوشته که سفارت آمریکا تخلیه شده. ما در جریان هستیم تینا که همین حالا که داریم با هموطنان صحبت میکنیم در این برنامه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی مشغول جلسه هست. شورای حکام متشکل هست از کشورهای اروپایی عمدتاً و ایالات متحده آمریکا. ما میدونیم که در طول 2 روز گذشته پیشنویس قطعنامه علیه برنامه مشکوک هسته‌ای جمهوری اسلامی ادامه داشته. گفته میشد که قرار هست عصر امروز به وقت اروپا، یعنی همین حالا که با شما صحبت میکنیم، این قطعنامه صادر بشه و فردا قرار هست در شورای امنیت سازمان ملل متحد به دنبال صدور این قطعنامه شورای امنیت تشکیل جلسه بکنه درباره پرونده هسته‌ای جمهوری اسلامی. به هر حال خبر بسیار مهمی هستش. این خبر بسیار قابل توجهیه برای اینکه اگر ما رویدادها رو کنار همدیگه بذاریم، چون وظیفه ما همیشه به عنوان یک روزنامه نگار به خصوص در اتاق خبرم همینه که وقتی شما رو اخبار رو جدا جدا دنبال کنید یه سری خبر بی‌معنی میشه، ولی وقتی این مجموعه رویدادها رو کنار همدیگه میذارید از گذشته تا به امروز، وقت شما رو میتونه به یک نتیجه گیری برسونه. اتفاقا ما در بخش خبرم اشاره کردیم که دونالد ترامپ در گفتگویی که با مجری پادکست نیویورک پست داشتش یهویی به این اشاره کرد که من امیدم کمرنگ‌تر شده برای رسیدن به توافق و اصلا اون موضعی که گذشته نسبت به رسیدن به نتیجه داشت اصلا نداشت. یعنی این به حدی بود که حتی اون مجری پرسید که
چیزی شده؟ فکر میکنید که آیا چین نقشی در این داشته یا خواسته که منصرف کنه جمهوری اسلامی رو؟ گفت نه فکر نمی کنم که چین نقشی داشته باشه، اما قطعا یک سیگنال هایی رو خود دونالد ترامپ هم اونجا گرفته که در این گفتگو برخوردش روی دیگه‌ای بود، خیلی امیدی به رسیدن به توافق نداشته. خبر البته دیگه ای آمده، معذرت میخوام وسط حرفت اومدم، بسیار بسیار مهم هست. ظاهرا خبرگزاری آسوشییتد پرس لحظاتی قبل گزارش کرده که در سایر کشورهای منطقه از جمله در بحرین هم از کارکنان غیر ضروری سفارت ایالات متحده آمریکا خواسته شده تا محل سفارت رو ترک بکنن. خبر فوری رو یک بار دیگه اعلام میکنم، در کشورهای همسایه ایران، در عراق از جمله و کشورهای حاشیه خلیج فارس از جمله بحرین که خبرگزاری آسوشییتد پرس به نقل از دیپلمات‌های آمریکایی از دیپلمات‌های آمریکایی خواسته شده سفارت ایالات متحده آمریکا از دیپلمات‌های غیر ضروری این کشورها، مقیم این کشورها، خواسته کشور رو ترک بکنن. خبر رو هم تصدیق کرده. به هر حال من فکر می‌کنم این در واقع داره پرده برمی‌داره از ماجراهای دیگری که من فکر می‌کنم در هنگامی که ما در این برنامه زنده هستیم اون رو به اطلاع شما خواهیم رسید. به نظر من وقت حساسی است. اگر که می‌خواید در این برنامه شرکت بکنید لطف کنید شماره تلفن تازه‌ای رو مجددا ما برقرار کردیم 0044 204 61 20827. هموطنانم شرایط بسیار بسیار حساسی هست و به نظر میرسه که دنیا آنطور که جمهوری اسلامی دلش میخواست حرکت نکرد. 0044 204 61 20827. حالا که با شما صحبت میکنیم از دیپلمات‌های غیر ضروری سفارت ایالات متحده آمریکا در منطقه، در کشورهای حاشیه خلیج فارس و عراق خواسته شده که این کشورها رو ترک بکنن. دلیل شاید تهدیدهایی باشه که جمهوری اسلامی در طول 2-3 روز گذشته کرده بود که اگر قطعنامه‌ای علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی صادر بشه چنین میکنیم و چنان. تینا، نکته‌ای که به نظر قابل توجه اومده اینه که ما همزمان با اینکه حالا جمهوری اسلامی بحث مذاکرات رو داره پیش میبره، همزمان هم الان گویا داره درگیری ها رو شروع میکنه. یعنی وارد یک بازی شده، شاید بشه گفت اون بازی که تحت عنوان یا همه یا هیچ رو شروع کرده. علی، این به نظر من بسیار قابل توجه، به خصوص از زمانی که جلسه شورای حکام آژانس بین المللی انرژی اتمی شروع شد، امروز قطعنامه رو صادر کردن. من فکر میکنم که الان مسیر یه ذره داره همه چیز تغییر میکنه، تهدیدها مستقیم تر شده، خصوصا از طرف جمهوری اسلامی، و همزمانی که حالا داره منتظر بحث مذاکرات هستش گویا وارد بحث درگیری هم شده. یک تلفن از تهران داریم، اگر که اجازه بدی باهاش صحبت بکنیم. علی جان، شبت بخیر. چی فکر می‌کنید در مورد همین خبرهایی که در طول همین 2-3 دقیقه آمده؟ سلام از بنده، خسته نباشید. سپاسگزارم که تماس گرفتید. خواهش میکنم. میخواستم بگم این، امیدوارم که خطتون قطع نشده باشه. هستین علی جان؟ بله. ادامه بدین، صداتون برگشت. من اول غیر از این که میخواستم درود بفرستم به شما، علی آقای همدانی عزیز. ممنونم. بله. تینا خانم گل، درود به شما. امید، علی آقا، واقعا دوستتون دارم. من علی هستم، قبلا هم زنگ زدم، از خلبانان قبل از انقلاب بودم که تصفیه شدم. حالا بعدش برامو ادامه دادم به یه شهر، یعنی اسم واقعی من الان بخوام بگم شاید بیش از صدها هزار نفر منو میشناسن، چون ارتباط کاری که داشتم جوری است که نمیتونم اسم واقعیمو بگم، ولی خودم رو درست کردم، ساختم، موندم و با اینا روبرو شدم. یعنی کسانی که حتی میگفتن که اگر به ما بگن شب میایم سرتو میذاریم رو سینت، اینا رو جوری باشون برخورد کردم که الان منو میبینن میگن که سلام، حال چطوره، خدا پدرت بیامرزه، راست گفتی. میدونی چی میخوام بگم؟ ولی باور حتی یک ریال یارانه نگرفتم. هیچ علی جان، خیلی بسیار موقع جالبی تماس گرفتین. اجازه دارم چند تا سوال ازتون بپرسم از حضرت عالی در مورد آنچه که میبینید. من شعر برای تینا خانم بخونم، چون هر کی رو الان تو وضعیت موجود میبینید دارن
دارن چی من صداتون خیلی ندارم. داریم شما رو گوش میدیم علی جان. صداتون رو ندارم. میشنویم صداتون. صدای ما رو میشنوین؟ قطع شدن متاسفانه. با محمد از اینکه تلفن قبل رو بگیم، من فقط خواستم یه خبر دیگه ای اومده که بسیار مهمه. اینم اسوسییتد پرس اعلام کرده. آمریکا گفته که پرسنلش و اعضای خانوادهشون سفارت آمریکا حتی در بحرین و کویت هم اونجا رو ترک کنن. شد بحرین، کویت و عراق رو تا الان ما میدونیم که گفتند به دیپلمات‌های غیر ضروری سفارت آمریکا که این کشورها رو ترک بکنن. با محمد صحبت بکنیم از زاهدان قبل از اینکه قطع بشه. محمد جان سلام، شبت بخیر. چی فکر می‌کنید در مورد آنچه که داره اتفاق میفته امروز؟ محمد جان صدای من رو میشنوین؟ سلام محمد جان، شبت بخیر. صدای من رو میشنوین؟ بله صداتون دارم، از زاهدانم. لطف میکنید تماس میگیرید. چی فکر میکنید در مورد همین چند دقیقه خبری که آمده درباره بالا گرفتن تنش‌ها در منطقه علیه جمهوری اسلامی؟ انشالله یه اتفاق بیفته. دوست دارین چه اتفاقی بیفته؟ آرزومه همین نیروگاه‌های اتمی ایران رو بزنن. بعد چی میشه؟ بعد ایران مجبور بشه نیروهاشو پراکنده بکنه، مردم هم بتونن این رژیم رو نابودش کنن. میدونید توی استان سیستان و بلوچستان چه کشتاری میشه؟ میدونید چه قتل عامی میشه؟ بله. جوون مردم رو به خاطر یک گازوئیدی که داره میبره از مرز خرج زن و بچه‌شو در بیاره با تیر میزنن. اونی که بلند میشه میره سر نماز جمعه با تیر میزنن. بعد اسم از اسلام هم میارن. محمد جان ولی چرا فکر میکنی وقتی این اتفاقا میفته و خبرش بیرون میاد و دل همه هموطنان شما در سراسر ایران و جهان به هر حال میتپه برای شما، ولی چرا فکر میکنید این خبرها، این همه قتل و اعدام و کشتار و بدبختی و مصیبت باعث یک جور مقاومت و همبستگی ملی نشده؟ اتفاقا محمد جان، من ابتدای برنامه زاهدان هم ما اشاره کردیم به بحث زاهدان. چرا باید امروز شما منتظر این باشید که نیروگاه‌های هسته‌ای رو بزنن با وجود اینا؟ ببینید زور مردم با یک دست خالی نمیتونه کاری بکنه جلوی یک تیربار یا جلوی یک کاتیوشا یا جلوی تیر جسه. مردم با دست خالی میخوان چیکار بکنن؟ وقتی که طرف میاد تو خیابون با اسلحه میزنن تو چشش کورش میکنن، میدونین چقدر آدم کور کردن؟ میدونیم. تو همین استان تو ایران ما خوشحالیم که اصلا روز اول انقلاب ما شرکت نداشتیم. من دهه 40ام. خب ما شرکت نداشتیم. 2 ماه گذشته و 3 ماه گذشته و تازه مجسمه شاه رو آوردن پایین. وقتی هم آورده بودن چماقدارای 2 گروه بودن که همینا رو اینایی که انقلاب کرده بودن میزدن. خوشبختیم که ما استان سیستان و بلوچستان در انقلاب شرکت نداشتیم. کسایی بودن مثل تهران، مثل برامین، مثل تبریز، مثل جایی بودن که ای مرگ بر شاه گفتن که من میگم زنده باد شاه، روحش شاد. سپاسگزارم محمد جان، بسیار ممنونم که با این برنامه تماس گرفتید. به هر حال در لحظاتی داریم با هموطنان در داخل ایران با همه شما صحبت میکنیم که لحظه به لحظه خبرهای مهم و فوری میاد. این خبر تازه خبر اومده بسیار مهم دیگه اینجا میخوام بهش اشاره کنم و اونم این هشدار غیر معمول سازمان عملیات تجارت دریایی بریتانیا یا اون چیزی که مختصرش UKMTO هستش، در اطلاعیه غیر معمول به کشتی‌های تجاری هشدار داده که به دلیل افزایش تنش‌ها در منطقه احتمال تشدید فعالیت‌های نظامی در خلیج فارس، خلیج عمان و تنگه هرمز وجود داره که میتونه مستقیما روی دریانوردها تاثیر بذاره. UKMTO از کشتی‌ها خواسته که هنگام عبور از این مناطق احتیاط کنن و هر گونه فعالیت مشکوک رو گزارش بدن. این هشدار رو از ساعت 5 عصر به وقت تهران دادند و
واقعا اونطور که داریم اخبار رو دنبال میکنیم برآورد اینه که جمهوری اسلامی میخواد به یک نوعی تجارت دریایی در تنگه هرمز رو از طریق حوثی‌ها، شاید حوثی‌های خلیج عدن ناامن کنه. اون چیزی که به نظر من میرسه و این بسیار قابل توجه زمانی که ما در چند روز گذشته تهدیدات مشابهی رو از طریق زبان مقامات جمهوری اسلامی در این ارتباط شنیدیم و وزیر دفاع هم که گفتم که امروز ویدیوش هم هست، عزیزان ما میتونن در صفحه مناتو برن و ببینن تهدیدی که ما هفته پیش یک موشک 2 تنی رو آزمایش کردیم و اگر احساس کوچکترین خطری کنیم آمریکا رو برخورد میکنیم، از منطقه بیرون میکنیم و این به نظر من بسیار قابل توجه. علی خبر فوری دیگه هم آمده که ظاهراً 3 کشور اروپایی هشدار دادن در صورتی که به یک توافق قابل قبول دست پیدا نکنند با تهران، همونطور که میدونیم توافقی که به هر حال قابل قبول ایالات متحده مذاکره کننده اصلی هست، توافقی است بدون غنیسازی اورانیوم، حتما مکانیسم ماشه رو علیه جمهوری اسلامی فعال خواهند کرد. خبر فوری رو یک بار دیگه تکرار میکنم، خبرگزاری‌های بین‌المللی گزارش کردند به دلیل بالا گرفتن تنش‌ها در منطقه، در عراق، در بحرین و در کویت، سفارت‌های آمریکا در این 3 کشور از دیپلمات‌های غیر ضروریشون خواستند همراه با خانواده‌ها این کشورها رو ترک بکنن. این اقدامی هست که معمولاً یا پیش از احتمال یک حمله نظامی یا خرابکاری معمولاً انجام میشه و این تصمیم ها رو هم به دلیل ابعاد سیاسی که داره دولت ها بدون ملاحظه انجام نمیدن. گفته شده که ممکن هستش که به اطلاعات امنیتی دست پیدا کرده باشن سازمان های اطلاعاتی بین المللی که منجر به این تصمیم شده. همونطور که تینا گفت، سازمان بین المللی کشتیرانی بریتانیا از کشتی هایی که عبور میکنند از آن منطقه، از آبهای خلیج فارس و دریای عمان، خواسته که این روزها هوشیارتر باشن. اجازه بده که تینا یک بار دیگه من شماره تلفن رو اعلام بکنم. شماره تلفن تازه‌ای رو برقرار کردیم در این ساعات بسیار حساس که بسیار مهم هست صدای شما رو بشنویم. با ما تماس بگیرید 0044 1173 259 694. لطفاً زنگ بزنید، همین که احساستون رو به ما بگید و با هم میهنان در میون بگذارید در میانه این بحبوحه‌ای که به راه افتاده بسیار ارزشمند خواهد بود. 0044 1173 259 694. با شاهیار از ترکیه صحبت بکنیم قبل از اینکه ادامه بدیم برنامه رو. شاهیار جان، از شم شما بخیر در ترکیه. چی فکر میکنید؟ همینطور داره خبر پشت خبر میاد؟ واقعا موقعیت حساسیه. اول درود میگم به شما تینا بانو، شما و علی جان. موقعیت حساسیه ولی خب چه میشه کرد؟ سرنوشت تقریبا هممون منتظر این موقعیت بودیم و بهتر از اینه که یک مرگ تدریجی دچار بشیم و این مسیر همینطوری با این چرخه معیوب ادامه پیدا کنه. جنگ رو شما میگید؟ یعنی حمله نظامی رو دارید میگید؟ فقط برای اینکه روشن بفهمم منظورتون رو. آره، این مسیری که داره پیش میره، خب با اینکه اصلا دوست دارم حتی اسمش رو بیارم ولی اجتناب ناپذیره. من اسمشو میذارم جراحی. من اسمشو میذارم یه جراحی بین‌المللی برای مملکت ما. خب وقت این تصمیم رو چرا فکر میکنید تصمیم یک جراحی بین‌المللی برای مملکت ما، نقل به این خودتون رو کردم، چرا فکر میکنید لزوما به نفع ما خواهد شد؟ نمیگم به نفع ما، خب طبیعتا معلوم نیست، ولی ما و مردم ما یه مسیری ادامه دادن، براش هزینه دادن و واقعا دیگه نمیشه از این سمت مردم بیشتر از این انتظارش. اعتصاب کردن، تظاهرات کردن، همین امروز دیدیم هنوز دارن تلفات میدن دیگه. یه چیزی که از سمت مردم دیگه از این بیشتر اونجا بر نمیاد. سخت بگیرم بهت شاهیار جان، اجازه دارم بهت سخت بگیرم کمی. بفهم. فکر بکن من یک هموطن تو هستم مثلا در زنجان، بیرون گود نشستی، میگی هموطنانت در داخل ایران بمب رو سرشون بریزه؟ نه ببین مسئله این نیستش. مسئله این ترکیه هستین دیگه، درسته؟ من خیلی کلی دارم به قضیه نگاه میکنم. من به نسبت 10 سال پیش به امروز نگاه میکنم که 10 سال پیش چی بودیم، امروز کجاییم و 10 سال کجا قرار باشیم.
اگه قرار باشه اتفاقی بیفته تو این 10 سال گذشته هم میافتاد. مسیر همونه. واقعا فکر میکنید ایران امروز با ایران 10 سال پیش، نگرش هموطنان ما در داخل ایران با نگرششون 10 سال پیش یکیه؟ ببینید مردم متاسفانه به خاطر شرایط دچار یه لوپ روزمرگی شدن و شاید متوجه این رنجی که بهشون داده میشه نشن، عادت کنن به شرایط یا درگیر مشکلات روزمره بشن، متوجه نشن که واقعا اصلا چرا باید اینقدر زجر بکشن. یعنی دلیل اصلی این همه زجر کشیدن چیه؟ دارن به زجر کشیدن عادت میکنن، در صورتی که مثل یک کسی که بیماره بعد یه مدت خیلی زیادی اصلا یادش میره روزای سلامتیشو، روزایی که سرحال بوده، روزایی که خوشحال بوده، میدونی؟ و الان رسیدیم به اونجایی که دیگه این موضوع نمیتونه اینطوری ادامه پیدا کنه و همونطور که تمام میدونیم واقعا جمهوری اسلامی قرار نیستش کوتاه بیاد. یعنی اینجوری که میبینیم کوتاه نمیخواد بیاد. این میگه که من اگه بخوام اتفاقی برام بیفته همه رو با خودم به قول معروف به قهقرا میبرم. اجازه است دوباره بهتون سخت بگیرم؟ نه اجازه نیست دیگه، نظرشون نه نظر اگر که همینطور مرتب خیلی سخت بگیری. نه من به شما سخت نمیگیرم، این یه گفتگوه دیگه، به هر حال ما نمیتونیم هی نظر همدیگه رو تایید بکنیم. نه فرض بکنید که فردا از خواب بیدار شدیم، خامنه‌ای تصمیم گرفت بره یک توافق رو هر چی ترامپ گفت امضا کنه، سرنوشت انقلاب مردم ایران چی میشه؟ ببین به نظر من تا همین الانش من معتقدم انقلاب این جمهوری اسلامی یه دولت به اصطلاح ایدئولوژیکه. وقتی ضربه به این بزرگی به ایدئولوژی این نظام برده، این دیگه نمیتونه سرکار بشه. وگرنه شما ایدئولوژی از این نظام بگیرید، یه مش آدم بی سواد مثلا بی قدرتن اینا. اگر این ضربه که به ایدئولوژی نخورده خیلی ضربه عمیقی بوده و کاری که مردم کردن با اینا، به خصوص تو اون تحریم انتخاباتی که انجام دادن، رسما اینا رو یک عده انسان بی هویت نشون داده میده اونجا. ما اگر چه این مسیری که داره پیش میره پیدا کنه. بسیار جالبه، بسیار حرفتون جالبه. یه بر نمیگرده این. حرفتون بسیار جالبه. برای همین سوال میپرسم، اگه هی بشینیم سر تکون بدیم همدیگه رو تایید بکنیم این گفتگو شکل نمیگیره. نه من موافقم. سپاسگزارم از شما شاهیار جان. من یک تلفن رو از تهران جواب بدم به خاطر اینکه خطوط سپاسگزارم از شما و تماس گرفتید. حتما دوباره این کار رو بکنید. با خانم آمنه صحبت بکنیم از تهران. آمنه جان خبرها رو گوش میکنی، چی فکر میکنی؟ حس شما در تهران چیه؟ نه میخواستم به این گوینده بگم واقعا خون ایرانی در وجودتونه شما. همین. یعنی چی منظورت؟ ایرانی تو وجودتون. چطور آمنه جان؟ با خودم دارین صحبت میکنین؟ برای اینکه اصلا من خصلت ایرانی در شما نمیبینم. یعنی چی؟ هم آهنگ شدین با دشمن. پس این همه شهیدی که رفتن برای یه وجب خاک ایرانو پس نه. شما طرفدار آمنه جان اجازه بدید با هم صحبت بکنیم. بسیار خوب، نظرتون رو گفتید. شما طرفدار حکومت هستید؟ بله. چی گفتم؟ من که دارم الان من واقعا متاسفم آمنه جان. من به اون شهدای شما برای شهدای ایران نه اجازه بدید خانم آمنه، شهدای ایران بودن. من متوجه نمیشم شما نظرتون راجع به قتل جوانانی که هر روز به دست جمهوری اسلامی و حکومتی که شما حامیش هست. همش دروغه، همش داره این تلویزیون دروغ تحویل من. آمنه جان معذرت میخوام. تو ایران زندگی میکنیم و هیچ چی از اینایی که میگن درست نیست. آمنه جان میتونم ازتون سوال بپرسم؟ با هم داریم صحبت میکنیم. خیلی ممنونم که زنگ زدید به این برنامه. ممنونتونم. خواهش. من واقعا متاسفم، پای تلویزیون میشینم تمام وجودم کرخ میشه. ببخشید ولی این زن مردو که میشنوم. خانم آمنه جان، ایرانی تو وجود. خانم آمنه اجازه بدید من تا اونجا حالا شما نظرتون محترم در مورد خون بنده نمیتونید نظر بدید، اما شهدایی که شما دادید، نگاه حکومت، نگاه جمهوری اسلامی به اون شهدا اینه که همین الان که شما آنتن بشقابی در منزل دارید و تلویزیون من و تو رو نگاه میکنید، دارید به اون شهدا توهین میکنید. این حرف میدونین کیه؟ میدونین این حرف کیه؟ بله. این حرف هاشمی رفسنجانی بود، در مجلس گفت این حرف رو 1375. پس آنتن بشقابی
شما مثل این که در یک جهان دیگه اتفاقا من فکر نکنم شما در ایران زندگی میکنید، چون این نه فکر نمی کنم در این میزان نادیده گرفتن آنچه که در اطراف شما میگذره امکان پذیر نیست. یعنی این همه چیز دروغه. تمام گفته های شما من و تو دروغ. راستشو شما به من میگین؟ راستشو به من میگین؟ وضع اقتصاد چطوره؟ وضع اقتصاد چطوره سرکار خانم؟ اقتصاد خرابه. چرا؟ اقتصادی که حکومت به وجود تحریم شدن دیگه. اقتصاد هم از دست امریکاه. بعد من یه سوال درسته. سر پا بیسته همه کاری داره میکنه برای زمین زدن. سرکار خانم من یه سوال داشتم از شما. خاطرتون میاد حضرت امام خمینی شما که تشریف آوردن گفتن آمریکا هیچ غلطی نمیتونه بکنه. پس چطور اقتصاد رو خراب کرد؟ پس چطور اقتصاد خراب کرد؟ صحیح میفرمایید. رهبر معظم انقلاب ولی میگین اقتصاد رو آمریکا خراب کرد سرکار خانم که. بله. پس کرد دیگه. خراب کرده برای اینکه مردم رو ناراضی کنه. عجب. پس غلط میتونه بکنه. اجازه بدین وقتی شما با یه نفر دعوا داری سعی میکنی از ریشه بزنی. آمریکا چون سودش در خطره، شاه در بس در اختیارش بوده، خیلی معذرت میخوام ما تحتش میسوزه. عجب. خانم آمنه خانم من یه سوال دیگه هم داشتم. شما کی هستین شما؟ اسم من مجری برنامه هستم. سرکار خانم شما چرا با این برنامه شما میتونین 23 رو ببینین؟ نه من یه سوال دیگه بکنم پول تلفنتون هم داره زیاد میشه. آمنه خانم حس شما چی هست که حضرت آیت الله العظما سید علی حسینی خامنه‌ای رهبر معظم انقلاب دستور دادن اجازه دادن که با قاتل سردار سلیمانی مذاکره بشه؟ حتما صلاح دید. عجب. اگر فردا ایشون تصمیم بگیرن برخلاف آنچه که امروز دارن میگن اورانیوم غنی شده رو متوقف بکنن، غنی سازی اورانیوم رو، شما اجازه نمیدن ایرانی. ولی اگر حضرت آیت الله بخوان به خامنه ای اجازه نمیدن که این کارو بکنن. یعنی میگین ممکنه طرفدارای آیت الله از خامنه ای عبور بکنن اگر که اجازه بده که غنی سازی متوقف بشه؟ بله تو روش وای میسن. همینجور که شما برنامه رو نگاه کنید وقتی که با دانشجو 2 تا دانشجو بلند شد نمیدونم گوش داد یا صحبت کرد اصلا حرف نزد. یعنی شما ممکنه بعد من چطوری بلند میشین؟ 70 میلیون جمعیت ایران بعد چطور بلند میشین؟ یعنی شما غنی سازی اورانیوم خونه فقط شماست مثل اینکه نه خوبه جالبه. اگر که بلند شدین به علیه خامنه ای تو خیابون میگین مرگ بر خامنه ای، چطوری بلند میشین؟ چی میگین پس؟ گوش به حرفاش نمیدین. مرگ بر خامنه که کاری رو درست نمیکنه، اون کاری که به نفع مملکت انجام میدیم. پس بعد اون وقت شما از کجا میگین اورانیوم غنی شده به درد میخوره؟ میشه 2 تا موردش رو بگید بشه دردی میخوره؟ میخوام ببینم چقدر میدونید. برای داروسازی، برای مسائل دیگه. دارو راحت میگیرین؟ شما در ایران دارو راحت پیدا میکنین؟ مثل کدوم مسئله دیگه؟ بله. من برای دارو هیچ مشکلی ندارم. بیمه ارتش. شاهنشاهی هم هستم، دفترچه ارتشو دارم. من برای دارو تا حالا مشکل پیدا نکردم. هر کس میگه دروغه. آمنه جان اگر که یک روز خانم آمنه خیلی ممنون، لطفا 23 رو نگاه کنین که خیلی اعصابتون هم خورد نشه. نه اتفاقا نگاه بکنید. سپاسگزارم. شما راست 23 هم دروغ میگه. آمنه جان لطفاً تلویزیون رو نگاه بکنید. خطهای تلفن پر شده از افرادی که میخوان با شما صحبت بکنن. حرفتون رو اگر خلاصه بکنم، شما گفتید که آمریکا هیچ غلطی نمیتونه بکنه ولی اقتصاد ایران رو آمریکا خراب کرده و فرمودید که اگر خامنه‌ای تصمیم بگیره اورانیوم غنی‌سازی اورانیوم رو متوقف بکنه، شما علیه خامنه‌ای بلند خواهید شد چون به نفع جمهوری اسلامی نیست. با تلفن مهسا از گرگان کار نمیکنه. با خانم گردآفرید صحبت بکنم از تهران. متوجه شدین هموطنانم من سعی میکردم به کجا ببرم این بیننده رو ها. این یه گفتگویی بود من از طرف شما سعی کردم که انجام بدم با این خانم گردآفرید. صداتون رو میشنویم. درود بر تینای عزیزم و آقای علی حمیدانی. من چند وقت پیشم صحبت کردم. من میخوام جواب این خانم چی بگم. من امروز یکی از دوستانم اصلا اسمشم برای من ننگه، این اصلا ایرانی نیست. من امروز با یکی از دوستانم صحبت کردم. این خانم مامانشون سرطان دارن و مادرشون یه داروی احتیاج دارن. میخوام بهشون میگم این خانم بیمار روانی
نمیدونم چی باید بگم. این طفل دختر معصوم باید 20 میلیون میگفت باید از طریق قاچاق و خلاصه بهتون بگم یک مافیای وحشتناک یه داروی که برای سرطان مادرش گیر بیارم. این خانم من نمیدونم کجا داره زندگی میکنه، احتمالا سوئیس زندگی میکنن. سوئیسه، چون هیچ مشکلی نداشتن ایشون سوئیس زندگی کنن. بله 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 بله. ببینید تینا جو، من فقط بهتون بگم امثال این خانم رو من میشناسم، اینها مغزشون یه جایی بایکوت شده و کار نمیکنه. باور کنی اینو فکر نکنین دروغ میگم، من 66 سال عمر دارم و تو این 66 سال و هزار آدمای متفاوتی رو دیدم و این امثال این مثل اون فائزن، مثل اون امثال فائزن که نمیخوان درک بکنن، برای اینکه ببینین اینا مغزشون در یه جایی به نقش فائزه، در یه جایی به نقش مجتبی داده، ولی همشون یک کد دستوری تو مغزشونه. گردآفرید جان، من خیلی تمایل دارم، واقعا دوست دارم نظرتون رو در مورد این خبرهایی که همین چند دقیقه داشت میومد و من یه نکته رو البته به شما بگم گردآفرید نازنین. ببینید ما چون با یک حکومت 2 سالار سر کار داریم کلپتوکراتیک، این حکومت 2 سالار اتفاقا دقیقاً حاکمیت یک اقلیت بسیار محدود بر اکثریت مردمه، مثل همین نگاهی که این زن داشت و دقیقاً هم این هم احتمالاً یکی از بهره‌مندان این حاکمیت هست، یعنی یکی از راندخاران یا کسانی که به هر حال یه سود و بهره‌ای میبره، چون به غیر از این هیچ توجیهی نه، یا به قول شما که کلاً اصلا همون مشکلی که شما گفتید داره، در غیر این صورت یا از بهره‌مندان حکومت 2 سالار هستند که اتفاقاً براشون درست میگه دارو رو دارن، همه امکانات براشون فراهمه، برق منزلشون قطع نمیشه، با مشکلات دست و پنجه نرم نمیکنن، فرزندانشون بدون گزینش و بدون مشکل بدون صلاحیت وارد دانشگاه ها میشن، یا از اینه یا اون موردی که شما گفتید. خیلی ممنونم گردآفرید جان. میخواین سپاسگزارم که با ما تماس گرفتید، واقعا یک دنیا ممنونم. با مهسا صحبت بکنیم از گرگان. مهسا جان صداتون رو میشنویم، صدای تلویزیونتون رو کم کنید با ما صحبت کنید. سلام، خسته نباشید. شب بخیر. شب شما بخیر. میشنویم صداتون رو. چی فکر میکنید در مورد؟ دوست داشتم جواب اون خانومه بدم. بفرمایید. خیلی مزخرف حرف میزد. ببخشید اگه اینطوری صحبت میکنم. چرا؟ اصلا هیچ چیزی تو ایران سر جاش نیست. هیچ چیزی سر جاش نیست. نه دارو داریم، نه مواد غذایی داریم، نه آزادی داریم. یعنی این خانم از چی دفاع میکنه؟ از شهدا که به خاطر وطنشان رفتن، به خاطر آخوندا رفتن اونجا سینشان سپر کردن. ولی آیا این بچهای ما که الان به خاطر کار، به خاطر زندگی سخت، به خاطر حیثیت، به خاطر چیز میرن داد میزنن، چرا اینا رو میکشن؟ چرا حرف اینا رو نزد؟ چرا میگه دروغه؟ چه دروغی تو ایران، تو این کجای مملکت ما زندگی میکنه؟ 100% جزء کساییه که زیر پوشش خامنه‌ایه، بهره‌مندن. بله. سختی که تو ایران هسته هیچ جای دنیا نیسته. ما داره با رنج، بچهای ما داره با رنج، با مهسا جان تو ایران زندگی. مهسا جان چند تا بچه داریم؟ جانم. چند تا بچه داریم؟ 4 تا. 4 تا. آها. و بعد بچه‌ها تو چه سن و سالی هستن؟ همشون ازدواج کردن. پسرم که یه دونه الان 40 سالشه. آها. خب مهسا جان، خبرهایی که میشنوید امروز رو من خیلی دوست دارم از یک خانم گرگانی این رو بشنوم. همین الان این اتفاقایی که داره توی منطقه میفته، احتمال یک جور تنش نظامی میره، جمهوری اسلامی ممکنه به شورای امنیت بره، حرف حمله هست. چی فکر میکنید وقتی این خبرها رو میشنوید؟ من فکر میکنم بهتر از این حمله کنن، بهتر از اینی که ما این زندگی رو داشته باشیم. اینقدر سخت شده؟ اینقدر سخت شده. نه برای من، برای بچه‌های ما. من 68 سالمه. زنده باشی. از من گذشت. نگین این حرفو. ولی از بچه‌های ما میگذره.
این خانومی که آمده داره دفاع از مملکت و از شهدا و چیز میکنه خبر از چی داره؟ از نانوایی داره، از سیب زمینی داره، از گوجه داره که یک کارگری که داره میاد تو خانه من کار میکنه پول گوجه و نون نداره. این چطوری داره دفاع میکنه؟ بشنوه که واقعا احمقه. مهسا جان، این خانم ممنونم. این خانم به من و تینای عزیزم گفتش که شما خون ایرانی در رگتون نیست و گفت همه این حرفا دروغه. برعکس. گفت این حرفا دروغه. برعکس دروغ محضه. اون خونه صدای شما رو میشنویم مهسا جان، ولی گفت این حرفایی که میزنیم در مورد شرایط اقتصادی گفت دروغه. اون میگه دروغه. خب چون اون کنار آخوندا داره زندگی میکنه، حقوق آخوندی میگیره. بله، شاید مثلا ازشون خواستن که با برنامه تماس بگیرن. راستش من چند حالت هم داره، بعضی وقتا هم تماس میگیرن که کلا موضوع بحث و برنامه رو منحرف کنن. مهسا جان بنابراین بهتره. قلب من الان چنانی داره میزنه مهسا جان، چنانی قلب من داره میزنه که حد و حساب نداره. یعنی اگه این خانوم کنار من بود باور کنی اگه تو گرگان بود من در خونش میرفتم. مهسا جان بکشمش ببرمش. دستتون رو میبوسم مهسا جان، دستتون رو میبوسم، روی ماهتون رو میبوسم. شب خوبی داشته باشید. منم روی شما رو میبوسم. به امید دیدار. شما رو دوست دارم. به امید دیدار. شما امید ایرانیای تو ایرانی. به امید دیدار. به امید دیدار. یک روز زود. ممنون. با کیان صحبت بکنیم از همدان. کیان جان سلام، وقت بخیر. در مورد آنچه که داره اتفاق میفته چی فکر میکنی؟ سلام، شبتون بخیر. خوبین شما؟ شب از عالی بخیر. سپاسگزارم. زنده باشین، خسته نباشین. من فقط می‌خواستم به این خانم بگم از قول خودم، می‌خواستم بگم شما که این همه دشمن آمریکا هستین چرا دلارش آتیش نمیزنین؟ دلارش آتیش بزنین. خیلی حرف درستیه. پاسخ پرچم آتیش زدن که پارچه آتیش زدن که کاری نداره. بله درسته. یه پارچه رو میشه رنگش کرد خیلی ارزون ساده، تو خیابون آتیش بزن. بیا دلار بریز تو خیابون آتیش بزن. کیان جان این جرأتش داری؟ واقعا این کارو میکنی؟ کیان جان عزیزم، برای اینکه از همدان تماس گرفتی و این امکان فوق‌العاده رو به ما و هموطنان دادی که صداتون رو بشنویم، در مورد این اتفاقایی که داره میفته چی فکر میکنی؟ احتمال یک جور حمله نظامی، بالا گرفتن تنش‌ها در منطقه، اصرار حکومت بر غنیسازی اورانیوم، قتل حکومتی مجاهد کورکور؟ والا چی بگم، مثلا همه مردم نگرانن، فقط من نیستم. همه احساس میکنیم که یه جنگی در راهه و خدا کنه اتفاق نیفته. واقعا اصلا مردم کلا نگرانن. نه کاملا میفهمم کیان جان. اون چیزی هستش که من هر روز از نگرانی و سردرگمی مردم ایران میشنوم. اما خب شما نمیخواد جنگی اتفاق بیفته، نگران هم هستید. امروز هم یکی دیگه از عزیزان، یکی از فرزندان ایران رو کشتن، جمهوری اسلامی به قتل رسوند. میخوام بدونم پس راه حل چیه؟ اگر این شرایطه، چرا این شرایطی منجر به یک واکنش ملی فراگیر نمیشه؟ یک اقدام، یک همبستگی ملی، یک واکنش میدانی؟ والا به نظر من ما ایرانی از همون اول دنبال یک رهبری بودیم. یعنی از تاریخی که ما صفحات تاریخ رو میخونیم، هر پادشاهی که اومده و ایران رو به خوشبختی یا به آبادانی رسونده، مردم منتظرش بودن و پشتش وایسادن. مثل نادرشاه، فاصله زمانی که محمود افغان به ایران حمله کرد و نادرشاه رفت هند و فتح کرد، 16 سال فاصله است. چقدر جالب. هنوز سربازا همونن، مردم همون، اصلا نسلی عوض نشده که. چقدر جالب. کیان جان سپاسگزارم، نکتتون رو شنیدیم. به شما فکر میکنیم به یک رهبر نیازه با تلفن‌های دیگه صحبت بکنم، با نگار از اهواز صحبت بکنیم. نگار جان صداتون رو میشنویم، چی فکر میکنید در مورد آنچه که داره اتفاق میفته؟ درود به شما علی آقا و
سینای عزیز، شب بخیر. من به خانم که نمیدونم چی کلمی خانم زیاده براشون آمنه، میخوام بگم که شما دارین میگین بیمه شاه دارم میگیرم و دارین طرفداری جمهوری اسلامی رو میکنید. عزیز دلم قربونت برم، بیمه شاه صنایع فولاد مال شاهه که ما همسرم داره داخلش کار میکنه که الان سپاه گرفتش که حقوقی که پدرم میگرفت تو صنایع فولاد الان ما نمیتونیم یه خونه اضافه بگیریم برای پسرم. خب تمام جوونا رو معتاد کردن، تبدیل تمام مغازه ها گل میفروشن، ماریجوانا میفروشن. خب بعد عزیز دلم تو که بیمه شاه میگیری، خب برو اینترنشنال نگاه کن. نمیخواد من تو رو نگاه کنی که بیای من تویی که شاه به ما معرفی کرد، منی که جوونم نمیدونم شاه چی بوده، چه کارهایی به ما کرد، چه کارهایی برای ما کرد و من نمیدونستم متاسفم. خب نمیدونستم و من تو یه دانشگاهی که توی کتاب تاریخ آقای عباسی شبکه من تو نوشته میشه، مطمئن باشین صداتون رو دارم میشنون نگار جان. توی کتاب تاریخ شبکه من تو آقای عباسی اسمشون نوشته میشه. خانم آمنه شما برید همین اینترنشنال نگاه کنید، BBC رو نگاه کنید، نمیدونم UA آمریکا رو نگاه کنید که بسته شد. اینجا لطفا زنگ نزن. خب نگار شما متخصص رسانه هستید. اصلا ببخشید همه نگاه کنید، همه دارن زنگ میزنه که آمنه چی گفت. اصلا مسئله از مجاهد شد جریان جنگ آمریکا. متاسفم تلفن نگار شما با فریدون صحبت بکنیم از تهران. فریدون جان صداتون رو میشنویم. روز پرخبری هست و بسیار حساس و پرتنش. چه فکر میکنید در مورد آنچه که در راه است؟ درود بر علی آقای عزیز و گرامی و تینا خانم گل منوتو. شب بخیر. من سپاسگزارم از اینکه این وقت رو به من دادید. من یه مقدار عرایضی داشتم خدمت شما تو شبکه که دارم پخش میکنین و خدمت اون خانوم، البته نباید بهش بگم خانوم. صدای من دارین؟ بله میشنویم، بفرمایید. بله نباید بهش بگم خانوم. یعنی که اومده این قراجیف و بافته برگشته گفته بگو به اون خامنه‌ای که این همه پول این مملکت رو برداشته تو کشورهای عربی واسه این عربای ملخور خرج کرده، 1 ریال به سفره این مردم نذاشته، این مملکت رو نابود کرده. نه زیرساخت درست حسابی داریم، نه پالایشگاه درست حسابی داریم، نه نیروگاه درست حسابی داریم که الان به این وضع افتاده. یه روز اینجا برق قطع میشه، یه روز اونجا برق قطع میشه، یه بار گاز نداریم، یه بار چی بگم، یه همچین داستانایی. یارو زنگ زده از سیستان بلوچستان به خاطر اون سوختوری که تیر میخوره، به خاطر که یه لقمه نون ببره سر سفره زن و بچهش، تیر میزنن، بعد لوله کشی میکنن 6 کیلومتر. کی لوله کشی میکنه؟ امثال من افراد عادی میتونن لوله کشی بکنن، این گازوئیل اینا رو قاچاق بکنن واسه اونور پاکستان؟ درست میگید فریدون جان، یک دنیا ازتون ممنونم. فریدون جان به قول خود احمدی نژاد برمیگرده میگه که برادران قاچاقچی. بله سپاسگزارم از شما فریدون جان. دنکل نفتی عذر میخوام علی آقا، عذر خواهی میکنم ازتون. دنکل نفتی مگه سوزنه مگه گم بشه تو خلیج؟ بله گم میشه، جمهوری اسلامی که باشه گم میشه. این عوضی به قول تینا خانم میگه که تو سوئیس زندگی میکنه. راستم میگه تینا خانم، درست میگه. علی جان فریدون جان معذرت میخوام. فریدون جان حالا که روی خط هستید، سوالی که از خدمتتون داشتم در مورد این اتفاقی که داره میفته چی فکر میکنید؟ این اتفاقایی که داره میفته، ببین من کاملا داشتم رصد میکردم، گوش میکردم به حرفای شما. ترامپ وقتی که برمیگرده میگه که این سفارت رو خالی کنیم برگردین، برای مردمش ارزش قائله که برمیگرده میگه برگردین بیان، امکان داره. اینا حوثی‌ها خب همه تمام دنیا میدونن حوثی‌ها زیر نظر ایناست، تمام موشک‌ها اینا میفرستن براشون.
از موشک‌های بالستیک و غیره و زالک و پول و فلان و همه چیزشو اینا ساپورت میکنن. فریدون جان یک دنیا ممنونم. من تلفن هایی که از ایران باید جواب بدم زیاد هستن و یک دنیا سپاسگزارم که وقت گذاشتید با ما تماس گرفتید. شبتون بخیر باشه. به امید دیدار. خانم عزیز براتون آرزوی موفقیت دارم. سپاس از شما. شب شما هم بخیر. خیلی سپاسگزارم. با آقای نیکا شاکرمی صحبت بکنیم. لطف کردید از سمنان با ما تماس گرفتید. الو سلام، خسته نباشی. سلام بر شما. تینا خانم خوبی شما؟ من می‌خواستم این درباره این خانمی که زنگ زد مثلا بگم این حکومت هیچیش به حد نمی‌خوره. من خودم امروز بنده خدا مجاهد کوکو رو اعدام کردن. بله. من خودم دیگه می‌خوام به این حکومت ور بیفته. فهمیدید علی آقا؟ بله گوش می‌کنیم. بله. بله. بعد میگه اینطوری میگه هیچ اتفاقی نیفتاده، برق نیست، آب نیست، این همه جوانا رو بین بردن. نیکا شاکرمی، آرمیتا گرامت، این الهی حسین نجات، بعد میاد اینطوری میگه. آخه برای وابستگان حکومت همینطوری که میگه هست، درست میگه. میدونید این در مورد، البته که به نظر من هدفمند تماس گرفتن، ولی برای وابستگان حکومت اتفاقا این خانم تصویری که داد دقیقاً تصویر درستیه. یعنی برای اینها ایران، برای این اقلیت 2 سالار ایران به مثابه سوئیسه. این برای بقیه مردم ایرانه که تبدیل به یک جهنم شده. درست. من خودم با که راننده تو کارخونه این مثلا طرف حکومت بود، باش بحثم شد. بعد اینا اصلا پرروان، خیلی پرروان. این همه جوانان رو بین بردن. الان من خودم دیگه تلفنشون قطع شد. من امیدوارم در انتهای برنامه به موضوع بیشتر بپردازیم. یک تلفنم از تهران بگیرم چون مدام داره قطع میشه خطوط. مجتبی جان از تهران با شما صحبت میکنیم. چی فکر میکنید در مورد آنچه که امروز اتفاق افتاده؟ میشنویم صداتون رو مجتبی جان. صدای تلویزیونتون رو کم کنید. صدای تلویزیونتون رو تلویزیون کمه. بفرمایید. میگم آقای همدانی. بله. اینا ما نفهمیدیم آقا کجا رفتن. با النا هم از لس آنجلس صحبت بکنم. النا جان معذرت میخوام خیلی روی خط بودید ولی تلفن‌های ایران هم زیاد بود. وقت شما بخیر. نه میشنوم صداتون. هر دو عزیز، درود بر هر دو. نه عیب نداره، اونا اولویت دارن. میخواستم در مورد با هموطنانم صحبت کنم از طریق صدام میاد؟ بله. میشنویم صداتون رو، بفرمایید. ببخشید. میخواستم با هموطنان عزیزم صحبت کنم که در مورد اینکه زنگ میزنن میگن ما رهبر میخوایم. الان سال 46 سال پیش نیست که رهبر میخواستیم. ما رهبر داریم. این چند سال ثابت شده و سال 1401 این نسل زد به ما ثابت کردن که رهبران ما هستن. پس دنبال رهبر نگردیم. و اینکه یا لیدر و اینکه زنگ میزنن بعضی هموطنان فراخوان میخوان. شاهزاده رضا پهلوی فراخوان اعتصابات رو داده و همینطور فراخوان همبستگی رو. و اینکه میخوام بگم که زمانی که اعتصابات کامیوندارای عزیزمون اتفاق افتاد این موقعیتی شد برای ما هموطنان خارج از ایران، مخصوصا من در مورد لس آنجلس صحبت میکنم، همبستگی همدیگر رو پیدا کردیم و شروع کردیم با کمک همدیگه پول دست تو دست به ایران فرستادن و خیلی خوشحالیم که همدیگر رو پیدا کردیم و اینکه به امید روزی باشه که هممون به ایران بریم. نگران این اتفاقات هستیم ما که خارج از ایرانیم، چون خیلی دوریم و این نگرانی هر روز بیشتر میشه و هر کاری از دست ما خارج از ایران باشه تا اونجایی که بتونیم میتونیم انجام بدیم. نمیخوام تسلیت بگم، از سال 1401 اینقدر تسلیت گفتیم که خسته شدیم. میخوام آرزوی موفقیت کنم، روزی باشه که همه جوانامون راحت زندگی کنن. بس دیگه ما اینجا خیلی اذیت میشیم،
هر روز اعدام، هر روز قتل، هر روز شکنجه. از شما هم تشکر میکنم به خاطر زحماتتون. ما به عنوان شنونده و بیننده شما زجر میکشیم. من نمیدونم شما چطور میتونین انقدر تحمل کنین. به خاطر همه تحملاتتون متشکرم. واقعا شما خون ایرانی دارین، چون اگر خون ایرانی نداشتیم چطور میتونستین تحمل کنین؟ عزیز دل ما این، مقاوم باشیم، پایدار باشیم. چقدر تلفنتون به من چسبید، چقدر تلفنتون چسبید. یک دنیا ممنونم. حسن ختام برنامه ما صدای شما بود النا جان در لس آنجلس. روز بسیار خوبی براتون آرزو میکنم. یک دنیا سپاسگزارم. تینا. بله، من در انتهای برنامه دلم میخواست که از گارد جاویدان و روشن تشکر کنم که هر کدوم هدیه هایی رو برای هدیه عضویت رو دادن به عزیزانی که به صورت زنده ما رو در یوتیوب تماشا می‌کردند. علی و اینکه حالا تماس هم خیلی قابل توجه بود، ولی خب این ذهنم خیلی مشغول همه خبرهایی هستش که در طول برنامه با هم دیگه مرورش کردیم و به هر حال ما همچنان منتظر گزارش‌ها درباره صدور یک قطعنامه از جانب شورای حکام سازمان انرژی اتمی، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هستیم. خبرش رو درسته روی شبکه‌های اجتماعی ما میتونن ببینن. بله و این خبری که برام قابل توجه بود امروز، پاسخ عزیز نصیرزاده وزیر دفاع بود در گفتگویی که با خبرنگاران داشت که خودش هشدار داد که در صورت شکست مسیر دیپلماتیک و بروز درگیری، جمهوری اسلامی به طور گسترده به منافع نظامی آمریکا در منطقه حمله می‌کنه. در کشورهای میزبان، یعنی رسما کشورهای همسایه رو. دقیقاً. به تبع گزارش‌هایی هم که آمد، هم اسوسییتد پرس و هم رویترز، رسانه‌های آمریکایی به ویژه گفتند که سفارتخانه‌های آمریکا گزارش شده، به نقل از منابع مطلع گفتند که گزارش شده دیپلمات‌های غیر ضروریشون رو دارن از این کشورها خارج می‌کنن. با اجازه شما تینا خانم، من می‌خواستم این رو هم به هموطنان بگم، تبلیغات خودم هم بکنم دیگه. بله. از طریق یوتیوب من و تو صبح از ساعت 6:30 بامداد به وقت لندن، 9 صبح به وقت تهران میتونید نظاره‌گر یک تلاش تازه باشید. امیدوارم همیشگی باشه. منم میتونم یه تبلیغ کنم برای اعضای کامیونیتی من و تو 24 ساعت به صورت زنده از طریق یوتیوب قابل تماشاست، قابل دسترسیه. شما اگر که عضو کانال یوتیوبی من و تو باشید، دقیقاً میتونید ما رو به مثابه تلویزیون من و تو 24 ساعته با برنامه‌های متنوع تماشا بکنید، همونطوری که عزیزان ما در ایران ما رو تماشا بکنید. بسیار عالی، عجب خبر خوبی دادی. وعده دیدار من با شما 6:30 صبح لندن، 7:30 صبح به وقت اروپای مرکزی، 9 صبح به وقت تهران. به وقت کجا دیگه؟ نه چرا میگه تهیه کننده برنامه میگه هیچی دیگه. به وقت واشنگتن 1:30 و به وقت لس آنجلس 10:30 شب. تا فردا که من با شما صحبت میکنم، هم صبح و هم شب، با همه شما خداحافظی میکنم. روز و شب بسیار خوبی داشته باشید. هر جایی که ما رو میبینید بسیار سپاسگزاریم از شما که این برنامه رو تماشا. من هم از شما خداحافظی میکنم. شب و روزتون بخیر. دست همو